بذارین دکمه های کویتو بزنم، این دیسکورد اسلک رو ببندم، نویزش نره تو مخمون. امیدوارم منم نداشته باشم همه چی آره دیگه، این دو نات دیسترب موده خیلی بالا میزنی همه دیوایسات سویچ میشن. پس منم میزنم دو نات منم یه اپل یوزر جدیدم. بابا تازه سویچ کردی؟ مگه میشه دیزاینر تازه سویچ کنه رو اپل؟ داستان بلندی بود. خب گیمری که دیزاینر میشه از پی سی میاد طبیعتاً و آروم آروم سویچ میکنه و من دیدم وقتی تمام همکارام روی مک و کار که میکردیم همه روی مک و منم امسال دوره‌ای که با فلاکس ساختم رو گفتم اوکی الان باید مک بگیرم و شروع کردم دیگه با کار کردن با مک و الان پی سیم فقط برای گیمینگ هستن. ببین بحث این، ولی به نظر من بحث این که مثلا روی مکی یا روی اندرویدی یا مثلا آی او اس و اینا، حالا کمتر از این که بحث جاجمنت باشه راجع به سلیقت، ولی یه نشونه از شخصیت و کرکتر و ولیو و سیستم ارزش‌های یک نفر هست. میدونی، یعنی مثلا کسی که دیزاینره و داره روی اپل مثلا کار میکنه، حالا روی آیفون یا روی مک، به هر حال توی کرکترش اپریشیشنی از دیزاین و پروداکت که خوب ساخته شده و اینا داره. میدونی، یعنی بیشتر بحث جاجمنت قسمت مالیش نیست که کسی که اپل پروداکت خریده گرونتره مثلا اینطوری، بیشتر یه از سیستم های باورهاش یه مقداری بیشتر میفهمی. دقیقاً اون طرف هم که سمت ویندوز یا اندروید هستی خورده اون هکر مایندست رو داری که من باید کنترل داشته باشم روش و میخوام هر جوری که میخوام برام برقصه سیستمم و خب مایندست درستی هم هست با حال پیتی، این که یه سیستم رو خودت کامل درست میکنی. ولی وقتی من رفتم سمت مک بیشتر این بود که میخوام یه کاری رو انجام بدم و یه ماشینی میخوام، یه کامپیوتری میخوام که انجام بده، نگه بهم دردسر هیچی هم نداشته باشه، خیلی یعنی روان و سموت کار کنه و واقعا هم این رو بهم داده و به عنوان کسی که دیزاین رو دیولپ میکنه نمیتونم تصور کنم که برگردم به یه ماشین ویندوزی. ببین دوتاش باید باشه، هم اندروید باید باشه، هم آی او اس باید باشه، هم ویندوز باید باشه، هم مک باید باشه، هم سیستم فیسبوک باید با اون روش باشه که خیلی یا گوگلی خیلی اوپن و خیلی ترای بکنی و خیلی کوششو خطا بکنی، یا باید سیستم اپلی باشه یکی خیلی ایتریشنیه تون میخوان درست کنن بدن بیرون، خراب شد فیکسش کنن تو را، یکی مثل اپل میخواد همونجا درست، یعنی جفتش باید باشه. و اتفاقا یه زمانی هم هست مثلا تو میخوای کمپانی خودت رو ران بکنی، یه سری تصمیمات داخلی باید بگیری که آقا حداقل به خاطر اینکه بتونی بحثو سریع‌تر بکنی، آقا ما شبیه کدوم باشی. میدونی مثلا مدل یکیشون اینه که آقا ما سریع هایر میکنیم و سریع فایر میکنیم، اگه خوب نبوده که اینکه نه ما قسمت هایرینگ و قسمت استخداممون رو خیلی طول میدیم و بهترین آدما رو پیدا میکنیم. مثلا تو کمپانی فعلی ما توی ترایب، علیرغم میل باطنی من که خیلی دوست داریم اپلی باشیم، ولی نوع سافر انترپرایز و نوع سافر بیزنسی که داریم میفروشیم و نوع کارهایی که داریم میکنیم، فیچرهایی که تون داریم میسازیم، باید سریع بدی دست مشتری، سریع باید فیدبک بگیری. نمیتونی اپلی خیلی کانسیومر فرندلی بهش برخورد بکنی. یعنی واقعا هم بعضی موقع بسته به نوع کاری که داری باید دیساید بکنی که اینجوری با این روش برم یا با اون روش برم. دقیقاً. و بحث این منو یاد میبره سمت بیلد این پابلیک که خیلی وقتا هم داغ میشه و خیلی جذابم هست. بیلد این پابلیک اینی که تو میای نرم افزار یا حالا سرویس، حتی هر چی که میسازی و از همون اول شروع میکنی به حرف زدن در موردش، حتی اگه کامل نیست، حتی اگه واقعا کلی مشکل داره و در موردش مینویسی که چجوری پیشرفت میکنی و از این راه یوزر اصلا جذب میکنی که میگی دارم من میسازم، این ویژنم هست، این جایی هست که میخوام برم و اینم مشکلاتی هست که دارم، اصلا رودمپ میدی از مشکلاتی که داری و به نظرم اونم خیلی مایندست جالبی هست واقعا. خب فکر کنم حالا تا اینجا صحبتی که انجام دادیم کسایی که دارن گوش میکنن یا میبینن یه حدس و گمانایی زدن که با یه نفری که تکنیکاله دارم صحبت میکنم و بحث قرار به کجا بره. فاده خدا مرادی، کسی که من توی این چند روز گذشته توی این پروژه گیتابی که داشتیم با بچه‌ها انجام میدادیم آشنا شدیم و خیلی کار درست و داستان خیلی جذاب و جالبی هم داره.
فکر میکنم داستانی که من توی مدت کوتاه آشنایی باهات فهمیدم اینه که تو در حال حاضر اکسپرت وبفلوی سافتور دیزاین توله که باش میتونی وبسایت درست بکنی. یه جورایی رویای مایکروسافت فرانت پیج و دریم ویوره یه جورایی که الان به صورت ویژوال دوباره برگشته رو وب. چقدر جالب، اینم خودش یه بحثی ها که چی شد که اون موقع نشد ولی الان میشه، که حالا جوابش خیلی ساده است، قدرت براوزرها و رندرینگ و این داستان است. ولی داستان تو اینه که تو ایران به دنیا آمدی و به صورت رفیوجی یا پناهنده از ایران زدی بیرون، اصلا فرار کردی با داستان و اصلا به همین راحتی ها نبوده، سوار هواپیما نشدی پرواز کنی بری یه جای دیگه. و الان به عنوان کسی که وقتی از ایران اومدی بیرون خیلی با کامپیوتری اصلا آشنا نبودی و نمی‌دونی دنیای وب و اینا چیه، بعد از نمیدونم مدت چند سال تو الان یه وب فلو اکسپرتی. اصلا این داستانه رو برام تعریف می‌کنی؟ یعنی این داستان کامل اینی که اصلا یه آدمی چطوری اصلا با این دنیا آشنا میشه، از ایران میزنه بیرون، از ایران برای چی زدی بیرون، برو خودت براش. آره کامل توضیح میدم و یه جاهایی رو باید یه اصلاحات کوچیکم بکنم. این که من ایران به دنیا اومدم تا 21 سالگی 22 سالگی ایران بودم و البته من با دنیای سافتور و کامپیوتر ناآشنا نبودم. من دبیرستان من تجربی خوندم، چیزی که اصلا بهش علاقه نداشتم. کنکورم فیلیر بود، فیلیر بزرگ، و بعدش رفتم دانشگاه آزاد کامپیوتر خوندم. بعد از 2 سال و نیم خوندن کامپیوتر رو، در واقع سافتور انجینیرینگ، حالا دقیق تر بگم مهندسی نرم افزار بود تیترش حالا، و خیلی در عمل کار زیادی نکردیم دیگه، همون جوری که از یه دانشگاه آزاد شهر بوکان که یه شهر کرده که من اصالتا کرد هستم و یه دانشگاه کوچیک میتونی چقدر ازش انتظار داشته باشی، در اون حد حالا کار کردیم C++ و اینا. ولی من اصلا سمت وب نرفتم به اون شکل. یعنی یادم ما HTML داشتیم درسش، ولی در حدی که میگم جدا روی کامپیوتر اجراش نمی کردیم، بلکه امتحانمون اومدیم نوشتیم کد رو، یعنی تگای HTML رو می نوشتیم و اصلا تیبل می نوشتیم. منم اولین باری که کورس کامپیوتر ساینس داشتم و اومدم کانادا، اتفاقا کورکوپر معلم ریخته بود. حالا کورس خیلی احمقانه بود، همین بود. یعنی 2 تا کورس بود، یعنی 2 تا اساینمنت بود. یکیش این بود که کد رو کاغذ نوشته بودن، میگفتن شکلش رو بکشین که همین تیبل بود، TD و TR و THead و اینا، و یه دونه برعکسش بود که کد رو باید ویژوالش رو میکشیدی و یه دونه ویژوال بود بعد کدش رو مینوشتی. منم داشتم. بعد انقدر ساده بود که معلم اینجوری بود تو از کجا اومدی؟ بابا اینا که شما دارین درس میدین که داشتم زشته. دقیقاً من اینا رو داشتم ولی خیلی مثلا توش عمیق نبودم. هرچند C++ اون موقع کار میکردیم واقعا دوست داشتم اون حل مسئله رو. یعنی چیزی که هنوزم بهش علاقه شدید دارم اون مایندست پرابلم سولوینگ هست که چجوری حل میکنی، راههای مختلف و اینها، که اونم داستان خودشو داره. حالا برگردیم به داستان مهاجرت و پناهندگی. این بود که من وسط دانشگاه رو ول کردم. من 2 سال و نیم دانشگاه بودم و دانشگاه رو ول کردم. با خانواده ما اومدیم بدون هدف، یعنی بدون کشور هدف. یه شانسی بود، یه دریچه‌ای بود، یه حالا دری باز شد که دیگه میدونی 2016 میشه چه سالی؟ دقیقا نمیدونم. چه 2016 میدونم، منم خیلی بعدم اونوری. اوکی 2016 بچه 2016 توی دیماه، اصلا یادم 13 دیماه، ما چند روز قبلش تصمیم رو گرفتیم همه چی یه دفعه خیلی راش که این یه شرایطی پیش اومده که ما میتونیم بریم کجا. no one knows. میریم دیگه، میریم اروپا، کجاش دقیقا نامعلوم. و کاملا هم با شرایط و ریسکاش آشنا بودیم. یعنی میدونستیم که آدمایی هستن که توی آب میفتن و میمیرن. یعنی ما وقتی میگم خانواده، بابام، مامانم و 2 تا داداش کوچیکترم که یه خانواده کامل 5 نفره و تصمیم گرفتیم بیایم با وجود این ریسک ها، ولی هرچی هست با هم. حدس میزنم که دلیل این که مجبور بودیم بیایم بیرون بحث‌های پولیتیکال و سیاسی و از این مسائل هست. چیزایی بود اونجا و ما مجبور شدیم بزنیم بیرون. اینجوری بود که
اگه بمونی خب ریسکی که میکنی هست، مثل یه جورایی مثل الان ایران، ولی خب یه خورده آرومتر، نه قابل مقایسه با الان، ولی اینکه نمیدونی چه مملکت. یه جورایی ما یاد گرفتیم بگیم بابا مملکت بی قانون نیست، ولی میدونیم که واقعا مملکت قانون نداره. یه دفعه میان میگیرنت، ممکنم هست نگیرنت. به هر حال زدیم بیرون و من تنها کسی بودم که پاسپورت نداشتم، چون دانشگاه بودم، پاسپورت نداشتم، سربازی نکرده بودم و من مجبور شدم از راه قاچاقی و از راه زمینی کشور رو ترک کنم. راهی که مطمئنا خیلی در موردش شنیدن، ولی اون چیزی نیست که شاید بهتون گفته باشم، واقعا سخته. من کلی عکس هم دارم در موردش. شیر کن با اون. شاید الان میتونیم اینا تو پست پروداکشن اضافه کنیم، یا من الان شیر کنم اینا رو. به نظر من الان شیر کنی کار منو کم میکنی در پست پروداکشن. یه خورده سخت پیدا کردنشون الان برام، ولی میتونم اینا رو شیر کنم که میریم جلوتر حرف میزنم. سعی میکنم. اوکی. خب اینجوری بود که باید یه قاچاقچی پیدا میکردیم و پیدا کردن قاچاقچی ساده تر از اون چیزی بود که من خودم تصور میکردم. چند تا زنگ زدن به دوست آشنا، کسی میشناسی که از مرز رد کنه، پیدا کردیم و من تصمیم بر این شد که من قاچاقی برم، خانواده‌م هم بعد از من مرز رد کنن ترکیه. و یادم 3 میلیون تومان پولش شد اون موقع. 3 میلیون تومان قاچاقچی منو از ارومیه برسونه به استانبول. و ما رفتیم خونه قاچاقچی. آقا اصلا یه ویلا داشتن و اونجا منو آشنا کردن با یه پسر دیگه، گفتن این همراهته، اینم باهات میاد مرز رو رد میکنه. یعنی جاشون خفن بود منظورت از ویلا که داری میگی؟ آره یعنی خونه قاچاقچی من یعنی دیگه قاچاقچی پول جارو میکردن ظاهرا. آره و اونجا بود که منو با یه نفر آشنا کردن و من اون موقع بود که زنگ زده بودم خیلی زیاد به دوستام، یعنی توی راه و قبلش و توی 1-2 روز آمادگی که من چی لازم دارم وقتی این راهو میخوام بیام. بهم گفته بودن که قاچاقچی هرچی بهت گفت دروغ میگن، یعنی نمیتونن حرف راستو بزنن، همیشه بهت دروغ میگن و واقعا هم اینجوری بود. قاچاقچی اومد گفت اصلا نگران نباشید، راهی که رد میکنیم ما با ماشین میبریمتون سر مرز، 20 دقیقه پیاده روی دارید، کوهنوردی هم نه، 20 دقیقه پیاده روی دارید و رد میکنید میرسید ترکیه، اونجا میان با ماشین ورتون میدارن. ولی خب بارمار چی؟ کیفی میفی چمدونی؟ دقیقا بهت میگم. اینجوری بود که ما میدونستیم دارم دروغ میگن، ولی اون دروغ در چه سطحی هست دقیقا نمیدونستیم. خب من قراره با چی روبرو بشم، درسته؟ این یه خورده هنوز گنگ بود. اونجا بودیم که من داشتم با اون پسره که میگم، با اون آشنا شدم که شرایطی که جلومونه سخت‌تر از چیزی هست که توضیح میدن. داشتم بهش میگفتم که آیا آماده هستی برای این مسیر؟ و من کیف همراهم بود، یه کیف همراهم بود، کفش خوب خریده بودم، گرمکن همراهم بود، چون میگم دیماه برف زیاد کردستان، در منطقه غربی کشور دیگه کلن کوه و برف. و من تقریبا آمادگی اینو داشتم که چند ساعت کوهنوردی داشته باشیم توی برف و اینها. سر همین تقریبا آماده بودم و کمی آجیل خشک و اینها، مثلا خرما داشتم، انجیر داشتم، اینها رو سریع گرفتم و بسته بندی که توی کیف داشته باشم با چند تا انرژی درینک. و اشتباه بزرگ، اصلا خیلی احمقانه، من آب نداشتم همراهم ولی انرژی درینک داشتم. به هر حال به اون یا کسی که اونجا بود همراهم و قرار بود با هم بریم بهش گفتم آماده ای تو هم در این حد؟ گفت نه اوکیه. من دستشو کرد تو کیفش، 2 ماریجوانا بیرون آورد از کیفش و گفت من این 2 رو دارم، اینا رو میزنم 2 روز غذا نخورم اوکیه. برعکسه یارو. من حالا سپویلر الرت، اینجوری بود که نزدیک مرگ شد پسره، چون دیابتی بود و غذا همراهش نداشت، به شدت سقوط کرد چیزش. به هر حال شرایط واقعا اینجوری بود. ما رو
قاچاقچیا به همدیگه معرفی میکردن. خیلی این جالب بود. این میگفت خب الان که خونه مایید مثل یه بسته اینترنتی در نظر بگیر که تو میدونی مقصد نهاییت کجاست، یا یه بسته پستی هستن میدونی مقصد نهاییت کجاست، تقریبا هم میدونن کجاست، ولی هیچ کس دو طرف دیگر رو نمیشناسه، بلکه همه تو رو دست به دست میکنن. میگن تو میری سمت فلان قاچاقچی که اسمش مثلا میگم محمده، مثلا میگم اسمشون هم یه جایی نوشته بودم هستن هنوز. بعد اون یکی نمیدونه 2 نفر بعدیش کیه، فقط میدونه که مثلا جلوی در خونه اومد ما رو با یه پراید سوار کرد برد بیرون از شهر ارومیه، پیاده کرد یه پیکان اومد ما رو سوار کرد و خیلی مثلا مثل فیلم، واقعا اینجا شد، یعنی باید بگم واقعا دیگه. مثل فیلم هالیوودی پیاده شو از ماشین، همین الان سری پیاده میشید. چه کاری نصف شب کسی که نمیبینه، ولی سوار ماشین بعدی و راه افتادیم سمت مرز. و تا اونجاش هم ما واقعا نمیدونستیم دقیقاً چه چیزی در انتظارمون خواهد بود، یعنی جلوتر قراره چی بشه دقیقاً. خیلی شفاف و معلوم نبود اون بخشش. من اینجا عکس‌ها رو پیدا کردم یه بخشیشون رو و میتونم شروع کنم به شیر کردن اسکرین هم برای اونایی هم که آدیو دارن گوش میدن. حالا سعی میکنم توصیف کنم. این بود که البته اینا رو میتونم من بزرگ کنم. اینه که یه مک یوزر فیل میکنه که آیکوناشون بزرگتر باشه. تولبار پایینتو بیار، اون فکر کنم تو ویو برو، تو ویوت از بالای بالا اون ویو تولبار پایینو بزن، اون دکمه بالا که فایندر و فایل و ادیت و ویو اینا داری. ویو از گالری خیلی میخوام بزرگتر. شو پث بارو بزن یا شو استاتوسو، میدونم رد پین به نداره ولی اون تاگلشو بهت میده اون زیر. حالا ببین اون پایین سمت راست یه دونه اسلایدر داری. مرسی. خب مرسی. من الان یه چیز جدید یاد گرفتم. فایل‌ها روی وان درایو هم هستن، سر همین ممکنه یه خورده بعضیاشون لودش طول بکشه. امیدوارم اسکرین ریکوردینگ تو ریکورد بکنه این اپی که داریم باهاش صحبت میکنیم. آره ولی من دارم میبینم تو هم داری میبینی دیگه. آره منم دارم میبینم. آره در بدترین حالت من عکس‌ها رو بهت میدم. خب بریم عکس‌ها رو ببینیم. مثلا از حالا به ترتیبی که میگم تقریبا ما چجوری میگم دیگه سوار پیکان شدیم. تقریبا ساعت 9 شب بود. میدونستم که میریم سمت مرز ولی دقیقا نمیدونستم خب قراره چی کار کنیم، خب چرا میریم سمت مرز، اونجا چه خبره. بعدن معلوم شد که ما میریم خونه قاچاقچیا. هیچی نمیدونستیم. بعد یه سوال، زندگی تو ایران تو گفتی تا سن 22 سالگی اونجا بودی درسته؟ دقیقاً. زندگی تو اونجا چی کار کردی؟ من میگم گفتم که دبیرستان داشتم تجربی میخوندم، واقعا ناراضی بودم، چیزی نبود که بهش علاقه داشته باشم. وقتی رفتم دانشگاه برای اولین بار با هیجان کامل داشتم میخوندم، یاد میگرفتم، واقعا هیجان کامل، و شروع کردم اونجا برای اینکه درآمدی داشته باشم که خرج دانشگاه آزاد رو بتونم بدم، با یه سری از دوستام، دقیق‌تر بگم 12 تا دوست بودیم، یه استودیو راه انداختیم برای عکاسی و فیلم برداری. اینجا من یه خورده بک‌گراند عکس و فیلم پیدا کردم و وقتی هم از ایران اومدم کامل تو فاز اینا بودم، تو فاز عکاسی و فیلم و ویدیو اینجور چیزها. سر همینم من گوشی دستم بود و کامل همه چی رو من داکیومنت کردم و عکس گرفتم که الان با هم میریم چک میکنیم عکس‌ها رو که دارن لود هم میشن، ولی توی این فاصله حرف زدیم. خب من اینجا 1-2 تا عکس جالب هست که نشونتون بدم، دارم سعی میکنم پیدا میکنم. اونی که توی راه بودیم و توی راه پیکان گیر کرد توی برفا گیر کرد و اونجا بود که ما اومدیم بیرون، چند تا عکس گرفتیم از داستانی که پیش اومد و تا با یه بیل برف و کنار زدیم کامل تا رسیدیم خونه
قاچاقچی واقعا داستان شد که من متاسفانه غم‌انگیزه ولی به خاطر مسائل احمقانه آدم در وطن خودش دقیقاً اینی که میگه آدم کی بود یکی از یکی بود گفته بود از طرف حکومت اگه دوست ندارید پاشید برید. واقعا بله این شرایطی هست که برامون پیش میارن. خب اولین عکس رو با هم نگاه کنیم. این عکسه، آره این مقدار برفی بود که دی ماه ما رفتیم و پیاده شدیم و من حالا گوشی رو دادم 6 سال پیشه فکر میکنم میشه 95-96 دقیقاً. ما داریم نزدیک میشیم به زمستون، نزدیک میشیم به 7 سال دقیقاً. و جالبیش اینه، حالا من عکس بعدی که نشونتون میدم از خونه قاچاقچیه و بچه هاشون. ما رسیدیم به یه روستای لب مرزی. خب ما یعنی ایرانی هن قاچاقچیا؟ آره هنوز توی ایرانیم. رسیدیم به یه روستای لب مرزی و اونجا لب مرز. یه سوال، اوکی داری عکس بچه‌ها رو نشون میدیم یا چی؟ واقعیتش نمیدونم، راست میگی. میتونیم اینو چیز کنیم، ادیتات میکنی یا شور؟ اوکی پس من ادامه از عکس بچه چیزی نمیشه فهمید حالا کلا آره این مال 7 سال قبل هست. خیلی هم البته بچه‌ها که کاری نکردن، حتی خود قاچاقچی، ولی بقیهش دیگه بیشتر چیزا مال ایران نیست. ما توی اون روستا بودیم، شب رسیدیم اونجا و بهمون شام دادن، گفتن استراحت کنید و فردا راه میافتیم سر طرف مرز. و این اتفاقی بود که افتاد. شب اونجا موندیم و عکس بچه‌ها رو که من نشون دادم اونجا این بود که خیلی براشون عادی بود که مثلا حالا ما 3 نفر شده بودیم تا رسیدیم، 3 تا آدم کاملا غریبه اومدن و اصلا ما نمیشناسیمشون، نشستن دارن غذا میخورن و بریم ازشون گوشیشون رو بگیریم بازی کنیم. ببین آخه خانواده‌های عادی هستن، مثلا مگه این دقیقا. فیلم پابلو اسکوبار نبود؟ خب یه خانواده دارن، اونا هم زن دارن، اونا هم زندگی دارن، حالا بیزنسشون اون جوریه و خیلی طبیعیه توی اون حالت وقتی بزرگشیو بدونی همه چیو ببینی اونطوری. ولی جابشون هیومن ترافیکینگ بوده ها، شغل یا فقط بوده یا نه؟ آره حداقل توی اون زمان که این امکان وجود داشت کارشون این بود. ولی اینا آدمایین که کمترین مقدار بهشون میرسه. اینا اصلا بخوای بهشون بگی هیومن ترافیک واقعا یه خورده ناحقی هست در آره درست کار رو انجام دادن، میان کمک میکنن که تو ردشی، کار رو جمع میکنن، ولی اینا رئیس اون بالا نیستن. اینا کسی هن که در نهایت من حالا میدونم طرف بهش 500,000 تومان میدن. اون موقع 500,000 تومان بود، نفری 500,000 تومان، یعنی ما 3 نفر بودیم، بهش 1.5 میلیون داده بودن که ما رو برسونه لب مرز. کارش چیه؟ اینه که ما رو تو خونش راه میده، شب بهمون غذا میده، صبح بلند میشیم و بهمون گفت که میریم که مرز رو رد کنیم. و اتفاقی که افتاد جالب بود اونجا این بود که من صبح که بلند شدم، میگم تو فاز عکس و اینا بودم و این کوه رو دیدم و ازش عکاسی کردم، ازش عکس گرفتم، عکاسی کردم که نمیشه گفت، ازش عکس گرفتم و یارو بهم گفت، گفتم خیلی باحال و خوشگله، گفت نگران نباش این سمتیه که میریم. اونجا بود که فاک اینجاست که میگه واو اوکی این چیزیه که پیش رومونه و این مسیریه که باید بریم. و این مسیری بود که ما حدوداً 6.5-7 ساعته رد کردیم و واقعاً 6.5 ساعت گذشتن از جهنم سرد، کلا برف و بدون آره. ساعت 9 صبح ما بلند شدیم. اون عکس قبلی که من نشون دادم آخرین صبحونه ایرانمه، ماست و پنیر و مربا، آخرین صبحونه‌ای که توی ایران داشتم اونجا. و زدیم بیرون سمت کوه و بدون وایسادن، یعنی اصلا استراحت نمیداد، چون باید سریع میرسیدیم که اون خودش برگرده. کارش این بود، صبح بلند میشه چند نفر رو با خودش میبره لب مرز. که لب مرز کجاست؟ لب مرز یه جای اینجوریه کاملا، یعنی بلند توی ابرا
و اینجا میبینید که این فکر میکنم مال ترکیه بود، نگهبانی ترکیه، ولی خالی بود. این خالی بود، ولی آره قاچاقچی ما رو تقریبا میتونم بگم 4.5 ساعت رسوند بالای کوه که خیلی سخت بود. فضای یعنی خیلی زیادی رو رفتیم و بدون استراحت و توی سردی. و البته مثلا من 2 جوراب داشتم، بینشون پلاستیک پوشیده بودم، کیسه فریزر که خود قاچاقچی رو بهمون دادن. یعنی خیلی خانواده گرم و فلاسک چایی چیزی آبجوشی. جالبش اینه که وسط راه من دیدم که ما تنها نیستیم، بلکه اصلا از هر طرف داشتن آدم می بردن. یعنی این کوه مثل مورچه می دیدی که از جای دیگه هم دارن آدم میره، بعد یه سری میاد. وقتی رسیدیم، خب پس کوه خیلی جای سیکریتیوی نیست ها، یعنی جاش تابلو احتمالاً. اون موقع نبود. یعنی تو از دور بخصوص که برف و میشه دید توش که آدما دارن میرن بالا. بعد چند تا بودن که اسب داشتن. یعنی ظاهرا اگه پول اضافه میدادی با اسب میشد تقریبا 1/3 راه رو رفت. بیزنس کلاس دقیقا، که من دیر فهمیدم ما یه بیزنس کلاس هم داریم. ولی به هر حال رسیدیم بالا، واقعا با سختی بسیار زیاد بدون استراحت. و اون وسط بود که کسی که باهامون بود از هوش رفت، از حال رفت به خاطر سختی کار. ولی یه پسر افغان باهامون بود که اصلا حرف نمیزد، اسمش هم نمیدونم. مثل فیلم ها که میبینی یه کاراکتر مرموزی هست، اصلا نمیدونی این قراره بکشتت یا نجاتت بده. این هم یه کاراکتر مرموزی بود که اصلا با کسی حرف نمیزد. ولی دمش گرم وقتی اون پسر دیگه که افتاد زمین و نتونست بیاد، کیفش رو باهاش عوض کرد. کیف پسر استاپ شیر اسکرین میکنی؟ آره. کیفش رو باهاش عوض کرد که بتونه بلند شه. کیف خودش تقریبا خالی بود و کیف سنگین اون پسر رو برداشت و کل مسیر کیفش رو براش حمل کرد. خلاصه قاچاقچی ما رو رسوند لب مرز بالای کوه و اونجا بود که بهمون گفت اوکی اون روستای پایین رو میبینید، اون خونه ها رو؟ گفت آره. گفت میرید اونجا. یعنی چی میرید اونجا؟ خب من الان برمیگردم خونه، شما خودتون میرید اونجا، یعنی بقیه راهو خودتون میرید. و اونجا رسیدید بگید فلانی منو فرستاده و خودش میدونه. بعد ما تقریبا 2 ساعت طول کشید تا بریم پایین با لیز خوردن و اینا، چون واقعا سخته توی برف پایین رفتن از کوه وقتی هم اینقدر خسته ای. اتفاق هم اگه بیفته پایی بشکنه این وسط هیچ. تلفن هم نداریم. چرا؟ من تلفن داشتم، ولی این که نه دیگه اینجا اینترنت نداشتیم دیگه، اونور مرز اینترنت نداشتیم. همون لب مرز شروع کرد به تموم شدن دیگه اینترنت. چون من اون موقع حتی برای یه سلکتیو گروپ داشتم، یه گروه از دوستام توی تلگرام می نوشتم که مطمئنشن و خانواده‌ام هم همینطور، براشون می نوشتم توی اون چنل که هنوزم دارم که من اوکی ام، کجام. حتی بهشون اسکرین شات میدادم از مثلا چیزایی که باید میدادم، یا حتی شیر چیز میکردم، لوکیشنم رو شیر میکردم تا جایی که اینترنت بود و میتونستم. خلاصه ما رسیدیم به اون روستای 6.5 ساعت بعد، یعنی پیاده روی رسیدیم اونجا. و یه جایی بود که چی میگن بهش وقتی همه ول کردن اونجا رو، آواره شده، یعنی دیگه جای کسی زندگی نمی‌کرد اونجا. همه خونه ها تقریبا بدون سقف و جای زندگی نبود. یه روستایی بود که ول کرده بودن کلا مردمش. ما رفتیم اونجا و یکی اومد گفت هر کی از طرف فلان اومده مثلا بیاد سمت من. اینجوری پکیجا هم دیگه رو پیدا میکنن. ما هم گفتیم اوکی ما هستیم. بهمون ازش آب خواستیم، بهمون آب نداد. یعنی خیلی مثلا باید سریع همیشه چی اتفاق میافتاد. با ون رفتیم و سوار یه ون شدیم که پشتش خالی بود و 5-6 نفر. اینجا رو بگم که وقتی ما رسیدیم به اون روستایه شاید 30 تا 40 نفر بودیم. یعنی ما 3 نفر راه افتادیم خب، ولی وقتی رسیدیم به مقصد توی ترکیه اون روستایه ما 40 نفر شده بودیم. یعنی از همه کوههای دور و بر هم داشتن ایرانیا می اومدن و یه سری افغان هم با همون بود که اکثرا هم آدمایی توی سن و سال من، حالا میگم بین 16 تا 25 سال،
و مرد همه. این چیزی بود که مثلا مشاهده کردم. به هر حال ما با اون ون رفتیم سوار یه ون دیگه، یه قاچاقچی دیگه، بعد اونجا ما رو بردن یه خونه قاچاقچی دیگه توی ترکیه دیگه. اینا یه خونه قاچاقچی دیگه باز با ون دیگه رفتیم. خلاصه رسیدیم به یه جایی که گفتن امشب با اینجا میمونید، فرداش قرار بود ما بریم استانبول. فرداش قاچاقچی گفت، یعنی هم البته شبش گفت من تا پولمو نگیرم شما مهمون منید. از اونا باید پولشو بگیره؟ که گفت من کاری ندارم، من پولمو باید اول بگیرم بعد شما رو. کی باید بگیره؟ از شما یا از اونی که شما بهش اولین بار پول دادین که قرار تخص کنه؟ اولین بار ما بهش پول دادیم و اون کسی که ما اولین بار بهش پول دادیم ما پولو مستقیما بهش ندادیم. اینجوری بود که یه third party بود، یه حالا نمیدونم چی میگن بهش، ولی یه نفر دیگه بود که طرف اسیر اعتماد شدین خلاصه. آره اونجا گفت مهمون منید، روی چشم من جا دارید، اینجا من بهتون اتاق میدم، غذا میدم، ولی من شما رو هیچ جایی نمیبرم تا پولمو نگیرم. بابا چه گیری کردیم، زنگ زدیم و اینا. خلاصه ظاهرا جور کردن پولشو دادن که ما رو ببره و این داستان هی ادامه داشت. یعنی قاچاقچی ما رو برد شهر وان ترکیه، تحویل یه قاچاقچی دیگه داد، اونا ما رو بردن اتوبوس رانی، تحویل یه قاچاقچی دیگه و سوار اتوبوس شدیم شهر وان ترکیه و اونجا داشتیم میرفتیم استانبول. جالبش اینه که من خیلی اونجا میترسیدم، چون ما غیر قانونی دیگه داریم یک کشور رو رد میکنیم. آدمایی که توی اون اتوبوسن کیان؟ خب این سوالی بود که پیش اومد وقتی سوار شدیم. 2-3 دقیقه نگذشت از سوار شدن اتوبوس و رفتن، دیدیم همه دارن فارسی حرف میزنن. دیدیم یه اتوبوس قاچاقی کل آدمایی که توی اون اتوبوس بودن اینا کلا اتوبوس رو قاچاق کرده بودن و سر راه به پلیسان پول داده بودن دیگه. همه چی رو اونا دارن ارگانایز میکنن و قاچاقچی ها مثلا فقط این کار رو میکنن که به یه نفر زنگ میزنن و میگن من بار دارم برات، مثلا 3 نفر رو برات میارم فلانجا و دیگه اینجوریه. یعنی یه شبکه است که دیسنترالایزد هم هست واقعا. میشه گفت اینا مثلا رئیسی ندارن همه چی رو تنظیم کنه، بلکه یه جورایی کار میکنه، فقط میدونن بعدی چه شهر بعدی کجاست، استاپ بعدی کجاست، بعد تو میرسی. خلاصه ما 25 ساعت توی اتوبوس بودیم و رسیدیم استانبول و اونجا بود که بابا مامان و کلا خانواده‌ام هم راه افتادن با اتوبوس از اونا رد شدن و اونا هم اومدن سمت استانبول. ما 4 روز توی استانبول موندیم توی خونه قاچاقچی، انگار انگار یه ایر بی ام بی بهمون داده، مثلا انگار نه انگار ما قاچاقی اونجا داریم مثلا. چون برای من اینجوری بود که this is a big deal، ما داریم یک کار قاچاقی میکنیم، باید خیلی مواظب باشیم حداقل اولش، ولی بعدن انگار همه چی اوکی بود. خیلی عجیب بود که چرا این نرماله، به خصوص این که ما 4 روز دیگه توی کل استانبول مثلا داشتیم فقط میگشتیم، کار خاصی نداشتیم. تو اصلا نمیدونی مقصدت کجاست، فقط داری میای بیرون؟ That's right. واو. ما اصلا نمیدونستیم میخوایم کجا بریم. میدونستیم که باید برسیم اروپا، میدونستیم که نمیخوایم یونان بمونیم، خب این که معلومه. خب ولی سوال این بود که آیا ما میرسیم به انگلیس یا میریم سوئد، چون یه جورایی حالا کردا اینجوریان بای دیفالتشون سوئده، چون یه جورایی حالا نمیدونم از قدیم بوده. آیا میرسیم سوئد یا ما کلی اقوام آشنا داریم توی مثلا هلند، همچنین توی آلمان، خب کجا بریم؟ ولی دقیق معلوم نبود. فقط یه چیز جالب اینجا معلوم بود، ما که توی استانبول بودیم همه چی خیلی چیل نبود، یه جورایی برنامه ریزی مراحل بعدی هم بود. خب مرحله بعدی این بود که ما میدونستیم وقتی میرسی یونان و بعد از یونان باید از مقدونیه رد بشی، از مقدونیه رد میشی که برسی به صربستان. میدونستیم که مقدونیه ایرانیا رو راه نمیده. چرا؟ تا به امروز هم نمیدونم. یعنی تو از ایران بیای رات نمیدن، پشت مرز میمونی و هنوزم هست داکیومنتیشن هایی که یا داکیومنتری هایی از
هزاران ایرانی که پشت مرزهای مقدونیه موندن و اصلا وضعیت وحشتناک، یعنی بدترین وضعیتی که میتونی تصور کنی. مقدونیه اگه کسی نمیدونه، من میگم خوش به حالتون، مقدونیه یه جاییه که مثل کره شمالی اروپا، واقعا داخلش هم اینجوری بود، حداقل وایبی که میداد. میدونستیم که مقدونیه رو با ایرانی بودن نمیتونیم رد کنیم، پس اینجا باید ما یه راهی پیدا میکردیم که ما ایرانی نیستیم. اونجا بود که من این 4 روز توی ترکیه واقعا روی این کار کردم که ما هویتمون، ما کرد عراق هستیم و اینجوری بود که میدونستیم توی یونان ما رو اینترویو میکنن، چون پیپر نداری که بگی من ایرانی هستم، بلکه اینترویوت میکنن، بر اساس اینترویو میگن که تو از کدوم کشوری و بهت یه کاغذ میدن که تو عراقی هستی، ایرانی هستی، افغان هستی و بر اساس اون کاغذ تو میرسی به مقدونیه، یا رد میشی یا میمونی، یعنی پشت مرز میمونی. و واقعا هم اون شرایط سخت بود، یعنی اینجوری نبود که یه راه دیگه ای هست، راه دیگه ای نبود، باید اینجوری رد میشدی. و اینجوری بود که شروع کردیم به تمرین کردن این که پول عراق، یه آدرس خونه توی شهر سلیمانیه توی عراق، آدرس خونه، آدرس مهد کودکی که رفتم، مدرسه‌ای که رفتم، دانشگاهی که رفتم، مسجدهای دور و ور، کوههای دور و ور، پارک‌های دور و ور، اسم خیابون‌ها، پول‌ها، سیستم سیاسی، آدمایی که توی سیاست عراق، تمام اینها رو من توی این چند روزه باید حفظ می‌کردم که بتونم توی اینترویو ثابت کنم که ما عراقی هستیم. که از یه طرف میخوام بگم خیلی متاسف و ناراحتم بابت تجربه که داشتی، از یه طرف دیگه من هیچ وقت نسبت به گذشته غم خیلی نمیخورم، چه بد چه خوب، چون همیشه معتقدم که اون اتفاقا باعث شده آدمی که الان هستی باشی با وجود اون بدبختی‌ها. و اگه حال الانت دوست داری میتونی که از اون شرایط قدیم هم حتی سپاسگزار باشی، واسه اینکه باعث شده که اون آدمی باشی که الان هستی و همیشه باعث شده که یه آدم قوی‌تر، سرسخت‌تر. و من معمولا حالا داستان تو الان میشنویم از چجوری با دنیای کامپیوتر و وب فلو و اینا آشنا شدی، ولی مطمئنم که بی تاثیر نبوده. به قول استیو جابز you can only connect the dots looking backward. فقط میتونی نقطه ها رو از جلو به عقب وصل کنی، هیچ وقت نمیتونی از الان نگاه کنی ببینی جلو چی میشه. دقیقاً. و من مطمئنم همش اتفاقی برات هم افتاده. آره. و واقعا این بود، شرایط سخت بود حتی تا امروزه، ولی نه خب از 1-2 سال قبل واقعا میتونم بگم همه چی خوبه، همه چی آرومه. چند سال ولی من 29 دارم، میشم 30. بابا اوکی. آره. کوچولویی هنوز. تو چند سال؟ منم 33. اوکی خب شاید الان یه سریو بگم بابا تو 4ی، من نمیدونم، من دیگه حساب نمیکنم. من مثلا یادم از 2 سال پیش 33 هم میگم 33. ولی خب حالا اینی که توی قلبت هم چجوری هستی و چجوری فکر میکنی، همیشه من یه چیزی هم بین سن واقعی و بین 19 سالی که خیلی عشق اینی که دانشگاه و کامپیوتر و اینها، و من اونو نگه داشتم که یه ریست باتنی باشه که اگه الان حالم بده به اون فکر کنم که من 19 سالم بود، عشق کامپیوتر بودم، هیچی نداشتم، همه شرایط دور و برم بد بود، بدترین شرایط ممکن بود، در یک قدمی سربازی بودم، بی پول بودم، هیچی نداشتم، ولی باز چقدر خوشحال بودم. اون ریست باتن منه. میگم اوکی. خیلی جالبه اینو میگی، چون این اتفاق برای منم زیاد میفته. یعنی مثلا منم به هر حال شاید هر از گاهی از روزمرگی یا از کارهایی که داری میکنی یا از اینکه پشت کامپیوتر نشستی یا اینکه اصلا یه روز مثلا تعطیل خیلی بورینگه و اصلا دیگه انرژی پشت خود نمیبینی که بشینی پشت کامپیوتر و یه سری کارا رو بکنی و اینا. و مثلا من فهمیدم که مثلا من اگر 2 تا اینترویو با یه سی او یا با یه کسی بشینم گوش کنم، سریع دوباره اون اکسایتمنت و اون آتیش درونه دوباره روشن میشه، میدونی؟ و این به نظر من واقعا یه هدیه‌ایه که تو بعضیا هست که باعث میشه که اینقدر سریع دوباره چراغشون روشن بشه و دوباره چرخشون بچرخه. آره یه ریست باتنی هست و اینجوریه که با وجود اینکه شرایط بده باز میخوای که بیای بیرون از این شرایط و این عشق به اومدن بیرون از شرایط و رو به جلو حرکت کردنه که مهمه. خب
داستانو داریم نزدیک میکنیم به آخرش، چون اولاش یه خورده جزئیاتش بیشتره، هرچی جلوتر میریم جزئیاتش کمتر میشه. دلیلم داره. دلیلش هم اینه که کل سفر ما 15 روز طول کشید از ایران تا آلمان و اینجوری بود که انقدر این مغزو درگیر میکنه باور نکردنیه. مثلا تصور کن مثلا 4 روز توی استانبولی باید 4 روز فرصت داری، البته معلوم نیست 4 روز فرصت داری، ممکنه 2 روز باشه، باید ثابت کنی که عراقی هستی. واقعا استرس خاص خودشو داره که اینا رو مثلا باید انجام بدی و استرس واقعی اینه که تو قرار آب رو رد کنی با قایق پلاستیکی بادی، چی میگن بهشون، همون قایقای بادی، نه اینکه اونایی که بادبان داره ولی اونایی که تیوب داره. فوت میکنی؟ آره فوت نمیکنه. حالا ما با چیز زدیم چی میگن بهش، با اونی که باد میزنی بهش تلمبه. آره ما با تلمبه اونو دستی باد کردیم قایقمون. حالا بهتون میگم یه جورایی قایق مرگ رو دستی باد میکنی، با دست خودت داری ابزاری که قراره ممکنه تو رو بکشه را میندازی. حالا این یه جوریه که من اینجوری بهش نگاه میکنم. البته من یه خوردم میخندم، دلیلش هم اینه که باید کاری دیگه نمیتونی بکنی. اگه نخندم چی کار کنم؟ مسئله اینه من اگه همه چی با هیومر بهش نگاه کنم حداقل میتونم بگم دارم مسخرش میکنم making fun of it، یا جدیش نمیگیرم، نمیذارم اون منو اذیت کنه یا منو بخوره. این state unfuckable بودنه. در حال خلاصه من این کارا رو انجام دادم. یه دفعه قاچاقچی اومد گفت امشب را میافتیم. ما هم جلیقه خریده بودیم توی استانبول. فرض کن چقدر، مثلا فقط اینو تصور کن چقدر این مسخره است. مثلا 5 نفر توی استانبول دارن راه میرن، توی ژانویه هستیم، خب دیما هستیم و میرن 5 تا جلیقه میخرن. خب آخه اصلا خیلی تابلوست اینو برای چی میخوای؟ یعنی خیلی تابلوست که یه سری آدمایی هستن قشنگ دارن مرز رو رد میکنن. یه جورایی خیلی عجیب بود که همه چی غیر قانونیه ولی همه چی هم اوکی بود ظاهرا. در حال ما با یه ون دیگه رفتیم ازمیر، لب ساحل، وحشتناکترین شرایط رو داشتیم. ونی که تصادف کرد، یعنی به ماشین زد و سریع در رفت، پر از آدمای قاچاقی، یعنی هر چیزی که میتونست خراب بد برو جلو رفت جلو. به هر حال رسیدیم، قاچاقچیا شروع کردن به داد زدن سرمون که چراغو روشن نکنیم. 4 صبح رسیدیم لب ساحل هم نه، نزدیک ساحل. 4 صبح رسیدیم. اونجا بود که گفتن چراغو روشن نکنید و قایق رو تیکه تیکه بود. قایق رو باید بار میزدیم. من تیکه از قایق رو به من ندادن، بلکه من اونایی که تیکه های قایق رو برداشتن کیفاشون رو برداشتم. اینجوری بود که من یک کیف جلوم بود، جلو از جلو کیف میپوشید، درسته؟ یک کیف جلوم پوشیده بودم، کیف خودم عقب و 2 تا حالا نمیدونم یه جورای کیف مانند زیر بغلم بود و 2 تا هم با دست گرفته بودم، حدود 1.5-1.7 کیلومتر. چون من اینا رو کامل روی گوگل مپ دارم. در آینده، در چند دقیقه آینده که در مورد تکنولوژی حرف میزنیم اونم میگیم که من میخوام اینا رو ویژوال کنم که چه جوری بوده این راه. به هر حال 1.7 کیلومتر ما اینجوری اینا رو من برداشتم بردم تا نزدیک ساحل. بقیه هم تیکه های قایق رو برداشتن و یه پیاده روی تا لب ساحل و یه سریا کوآپریت نمی کردن. یعنی آدمایی بودن بین ما که اونا میخواستن مرز رو رد کنن، خب ولی انقدر شوکه بودن، انقدر ترسیده بودن که کوآپریت نمی کردن. یعنی میگفتن اینو ور نمی داشتن. اونجا بود که قاچاقچی شروع کردن به خشونت، به زدن و به زدنشون و 3-4 تا جوون تقریبا همسن منو بیرون کردن از گروه. نصف شب ساعت 4 و اونا دیگه نمیدونم کجا رفتن، چه جوری برگشتن، شهر رو پیدا کردن یا نه. اونا رو بیرون انداختن با ضرب و شتم. یعنی ضرب و شتم طولانی مدت نه، مثلا 4 تا لگد زدن و گفتن ترسوندن که بر نگردن و اونا واقعا رفتن دیگه. چه جوری مثلا نور دیده باشن یا چی رفت سمت چی رفته باشن نمیدونم. واو. ما اینجوری بود که رسیدیم اونجا، قایق و باد زدیم. 2 ساعت بعدش آفتاب اومد بالا، حالا داشت هوا روشن میشد. قایق رو انداختیم روی دوشمون و جالبیش اینه اونجا هم باز کوآپریت نمی کردن. من و بابام جلوی قایق رو نگه داشتیم روی
شونمون. و جالبیش اینه تو اینجوری فکر میکنی، میگی این قایق قرار منو برسونه اون ور آب، اگه الان بخوره زمین که ساحل شنی نیست، ساحل سنگیه، پاره میشه و این یعنی مرگ من، شانس کشته شدنت یا واقعا توی درد سر بیفتی به شدت زیاد میکنه. لیترلی دستته. دقیقاً زندگی تو داری روی دوشت میذاری و اینجاست که یه انرژی عجیب پیدا میکنی، یعنی به درد فکر نمی کنی، به خستگی فکر نمی کنی، به بیخوابی فکر نمی کنی. این کاریه که باید انجام بدی، خب انجامش میدی. قایقو بردیم پایین، باز مردم سوار نمی شدن، من مجبور شدم برم توی آب قایقو نگه دارم. با بابام 2 نفری قایقو نگه داشته بودیم، تقریبا تا نیم تنه توی آب بودم. آب سردی هم بود، صبح زود، ولی خب قایقو نگه داشتیم که بقیه بیان سوار شدن. سوار نمی شدن. اونجا بود که قاچاقچی‌ها یه اسلحه کمری، یه کلت، نمیدونم چی بهش میگن، هفتیر، بیرون آوردن و رو کردن به اونایی که سوار نمی شدن. مردم یه جورایی استان شده بودن، یعنی نمیتونستن درک کنن این مقدار از ریسک رو یا این کاری که باید انجام بشه رو. سر همین واقعا تکون نمیخوردن، نمیتونستن اصلا. میدونستن که میخوان برن اروپا، میدونستن که باید مهاجرت کنن، ولی نمیدونستن باید الان سوار این قایقه بشن یا نه. اینجوری بود که هم ساین اپ کرده بودن دیگه برای این، میدونستن که این شرایط، کسی فکر نمیکرد مثلا سوار قایق لاکچری میشه. ولی به هر حال سوار شدن همه و قایقو دادن دست یه نفر که برای اولین بار تو عمرش داره میره روی آب و برای اولین بار قایق، چون خودشون که باهات نمیان، اونا برمیگردن. اینجوری بود. خلاصه داستان جزئیات خاصی هم داره که کلا دراماست، یعنی فقط دراما، یعنی مثل از اون اسلحه کشیدن بگیر، همش اینجوریه. تا اینکه میرسیم به یونان. اونجا جالبش اینه توی وارد مرز اروپا که شدیم، یه قایق روبرومون اومد. بعد ما خیلی ترسیدیم، فکر میکردیم پلیس ترکیه است، ولی معلوم شد که اتحادیه اروپاست، پزشکان بدون مرز. و اولین کسی که شروع کرد به حرف زدن با همون فارس زبان بود، یه پزشک حالا ایرانی تبار، و گفت به اروپا خوش اومدید. و این خیلی لحظه شادی بود، یعنی از ترس اینی که اینا پلیسن، چون از دور می اومدن، تا اینکه به اروپا خوش اومدید و گفت شما در امانید. این چیزایی بود که گفت. و ما دیگه رسیدیم به یونان. داستان اینی که اینترویو شدیم، باور کردن که ما عراقی هستیم، کاغذ عراقی بهمون دادن، از سوالاتی پرسیدن در مورد پارک های دور و بر، آدرس خونه، فکر کنم مدرسه و اینا. یه سری سوال پرسیدن که یه کسی بود مترجم بود، ولی مترجمه تایید نمی‌کرد. اون آدمی که پشت کامپیوتر بود باید اون کلمه کلیدی رو میشنید که میدونست تو واقعا اونجا زندگی کردی. و ثابت کردیم که ما عراقی هستیم و تونستیم اون کاغذ رو بگیریم. تا حالا عراق نبودی؟ نه، تا حالا عراق نبودم. و مرز رو رد کردیم، مقدونیه رو رد کردیم و بقیهش دیگه خیلی من کوتاه بگم اینه که یه تیکه رو با قطار میری، یه تیکه رو با اتوبوس میری، یه تیکه رو ما تاکسی گرفتیم. اینی که من یه خورده دست و پا شکسته در حد واقعا وحشتناک بد انگلیسی بلد بودم کمک کرد، واقعا کمک کرد. یعنی این که میتونستم به تاکسی بگم کجا میخوایم بریم، در همین حد واقعا کمک کرد. کل مدت من هر کشور جدیدی که بودم سیم کارت خریدم که اینترنت همیشه کانکت باشم، پستامو همیشه میذاشتم، آپدیت میکردم، خانواده و اینا رو که نگران نباشید. مثلا به خشکی رسیدیم، رد کردیم شرایط رو و بعدش دیگه نسبتاً سریع گذشت، از اون لحاظ که مغزمون انقدر خسته بود که ما نمیتونستیم تصور کنیم که الان روز، شب، ظهر چی. یعنی مثلا توی رفتیم یه سیلویی بود، یه جایی بود که مثلا شب اونجا بگذرونیم. ما واقعا، من یادم از بابام پرسیدم که الان روزه یا شبه. ما
انقدر این عوضم کرده بودیم، مثلا اینجوری بود که تو 3 شب راه میافتادی، بعد مثلا 2 ساعت ظهر میخوابیدی، بعد همین داستان مثلا تکرار میشد. جوری بود که ما میخواستیم هر چه سریعتر برسیم، مثلا نصف شب ساعت 12 شب سوار قطار شدیم، حداقل اینجوری یادمه، تصور میکنم توی مقدونیه. در حال لب مرز آلمان بهمون گفتن که میتونید سعی کنید بیشترم برید جاهای دیگه، ولی مترجمی که بود بهمون به شدت پیشنهاد داد که آلمان بمونیم. یه دلایلی آورد، خودمونم توی اون فاصله در موردش حرف زده بودیم و آپشنامون رو کم کرده بودیم. گفتیم یا سوئد یا انگلیس اگه راه رفتن باشه که نبود، یا آلمان یا هلند. و در نهایت خودمون تصمیم گرفتیم خب اگه من قراره یه زبانه، حالا این شیوه این فکری ما بود خانوادگی، اگه من قراره یه زبان جدید یاد بگیرم، سوئدی شاید خیلی به در بخور نباشه توی دنیای آزاد. نه اینکه آلمانی خیلی به در بخوره، ولی خب حداقل آدمای بیشتری آلمانی حرف میزنن، بهتره بریم آلمان. و جدا از اون خب سیستم اقتصادیش قوی تره، شانسا بیشتره، اینکه opportunities. افغانی هم خیلی زیاد، تمام افغانی های ایران هم تقریبا آخرش توی خیلی آلمان. آره خیلی اصلا تعداد بسیار زیاد اومدیم یعنی تصمیم گرفتیم آلمان که رسیدیم گفتیم اینجا میمونیم. اینا هم رویه های خودشو داشت، توی مثلا 4-5 شب توی 3-4 تا کمپ مختلف، اینترویو هایی که داشتیم کوتاه، ولی تا اینکه رسیدیم به یک کمپ دیگه که حدود 300 نفر توی یک کمپ بودیم به مدت 2 هفته. 2 تا خانواده، نه 2 تا آدم، 2 تا خانواده ایرانی توی یک اتاق بودیم. ولی خب خیلی خیلی خوش شانس بودیم که ما فقط 2 هفته اونجا موندیم و بعدش ما رو دادن به یک کمپ دیگه. و داستان پناهندگی اینه که تو میای اینجا میگی من میخوام پناهنده بشم، میگن اوکی، ساین میکنی و اینا داکیومنت، و بعد بهت اینترویو میدن، بهت پناهنده، بهت چیز میدن، پناهگاه میدن، بهت یه خونه که نه، بهت یه کمپ میدن و بهت یه حقوق ماهانه شروع میکنن بدن که تو حقوق میگیری، یه سرپناه داری و توی اون فاصله باید یا رو پای خودت وایسی و یا اون اینترویو اینا رو که همه باید بری و باور کنن که تو واقعا بهت کیس پناهندگی بدن. که در مورد من 3 ماه بعد رد شدم و داستان شد و وکیل و اینها. من به مدت 3.5 سال با این سیستم اینجا جنگیدم که اجازه نداشتم برم دانشگاه، اجازه نداشتم کار کنم، اجازه نداشتم اصلا پول در بیارم. آدیداس من رو میخواست، من جایی که هستم نزدیک آدیداسه، 25 کیلومتری آدیداسه. یعنی چطور میخواست؟ من شرکت کردم توی اینترویو آدیداس و آدیداس میخواست که به من یک دوره کارآموزی 6 ماهه تمام وقت که پول هم میدادن براش، پول خوبی هم بود، میخواستم بهم بدن توی بخش آیتی آدیداس یک کارآموزی انجام بدم 6 ماه و اگه اوکی میرفت جلو استخدام میشدم اونجا. و آدیداس خیلی سر این حتی جنگید که به من این شانس رو بدن، ولی سیستم پناهندگی آلمان به مدت اجازه کار بد نمیداد. 8 ماه 10 ماه مقاومت کرد. یعنی بزرگترین شرکت، یکی از بزرگترین شرکت اصلا میشه گفت گلوبال، میاد تو میگه من این آدم رو میخوام. اصلا رسمی بود این چیزه، مثلا چیزی نیست که من میگم، این چیزی بود که مثلا HR آدیداس داشت نامه‌نگاری میکرد با بخش پناهندگان، ولی اجازه کار رو اینا رو ندادن. خیلی سیستم عجیبه، خیلی منو یاد مثلا این شرایط الان ایرانم میندازه. البته خب بذار بگم که دلایلش هم چیه، چون تو کانادا هم خب این قضیه رو ما دیدیم، معمولا وقتی جو مهاجرت میکنی اجازه کار هم اول بهت نمیدن، به خاطر اینکه بحثشون اینه که تو داری کار رو از خودشون میگیری، یعنی تو داری جای یک نفر آلمانی رو تنگ میکنی برای کسی که به آدیداس. آره اون هست، ولی اینا شرایط خیلی قانونی معلومی هم دارن، یعنی کاملا کلیر و معلومه که اینا چجوریه. مثلا آدیداس باید بیاد ثابت کنه که جایگزین من رو ندارن، سر همین من رو میخواد و اینا همه ثابت شده بود. اینا مراحلی بود که من چند ماهه ازشون گذاشتم، ولی باز در نهایت مشکل این بود که من
جواب پناهندگی نداشتم. من رد شده بودم و اجازه کار نداشتم، اجازه خونه گرفتن، هیچ اجازه‌ای نداشتم. و اون فضا بود، اون زمان 3 سال و نیمه‌ای بود که من حداقل اینترنت داشتم. سرپناه داشتم و من توی اون فاصله رفتم دانشگاه، نه از اون راه مستقیمش، از راهایی که پیدا شد رفتم اونجا. زبان آلمانی رو یاد گرفتم تا C1 خوندم که میشه حتی لولی که باش میتونی دانشگاه بری. اونجا بود که شروع کردم به خوندن انگلیسی که من همیشه گفتم و همیشه میگم من نمیذارم، با وجود اینکه آلمانم و آلمانی حرف میزنم، نباید بذارم انگلیسیم از آلمانیم بدتر بشه. یعنی من آلمانیمو دارم یاد میگیرم، انگلیسی هم کنارش. الان کجایی؟ آلمانم، نزدیک نورنبرگ. اوکی. و آره اونجا بود که توی اون فاصله 3 سال و نیم من یه مقداریش هنوز توی جو عکاسی و ویدیو اینا بودم. واقعا در حد زیادی کار کردم، در حدی که علاقه‌مند بودم که من از تکنیکالش بگیر تا همش بحث عکاسی و ویدیو، حتی یه کارایی هم میکردم دیگه. من رسما اجازه کار نداشتم خب، ولی خب پر از مام اند دد شاپ هایی که میگن خب ما اینو لازم داریم، فلانو لازم داریم، کمک لازم داریم. یا توی این فاصله ای که من اجازه کار نداشتم و اینها، من صدها بار رفتم ترجمه. یعنی از دادگاه میرفتم ترجمه، پیش وکیل میرفتم ترجمه، اداره های مختلف برای آدم های دیگه ایرانی ها و حالا برای کرد ها و برای فارس زبان ها، چون کردای عراق هم بود که برای اونا میتونستم ترجمه کنم، یا برای افغان ها اونجا اون کارم میتونستم انجام بدم. و این کاری بود که اینجوری میگذرونی 3 سال رو که اجازه کار کردن نداری. ولی خب دانشگاه رو من میرفتم، مدرسه رو من یک لوپ هول هایی هست. درسته بهت میگن اجازه نداری رسما بری دانشگاه بخونی، ولی دانشگاه میگه ببخشید میگم، ولی میگه fuck you system. من یه سیستمای خودشونو دارم، میگه من با وجود اینکه این مدارکشو نداره، من دارم یه کلاس عمومی میذارم، این میتونه بیاد سر کلاس عمومی شرکت کنه. درسته مثلا من امتحان نهایی دانشگاه رو رسما مثل دانشجوی دیگه نمیتونم شرکت کنم توی اون زمان، ولی میتونم سر کلاسا برم و امتحانم میتونم شرکت کنم، فقط اینکه ثبت نمیشه. یه خوبی که این دنیای تک داره، چون مثلا تو این همه آدمو میبینی که از دانشگاه میان بیرون، یا مثلا مدت صنایع خونده یا پتروشیمی خونده، بعد تو جز این که باید بری یه جایی کار بگیری که من نمیدونم رو چه حسابی باید به تو کار بدن که تو از دانشگاه همینجوری فرش اومدی بیرون. زمان قدیم آره میفهمیدم، الان چون یه چیزی رو خوندی که به درد من نمیخوری. دقیقاً. چون حالا اینا رو خوندی، مطالعه کردی، که اونو که باید میخوندی. ولی من فکر میکنم یه پافشاری این دنیای تک به ما یاد داد که بیا من با یه دونه پوستر درست کردم، بیا حالا کارو شروع کنم، بیا من با یه وبسایت درست کردن کارامو شروع کنم، بیا من یه لوگو برات بزنم. یعنی این که تق تق بزنی دم در خونه رو به ما یاد داد، میدونی؟ و این استقامت رو به ما یاد داد. در صورتی که من میبینم بقیه افرادی که از رشته‌های دیگه اومدن بیرون همینجوری وایسادن این بز، فقط دنبالن که یه شرکتی بهشون کار بده، کارم نمیده. بعدش هم این حالت رو طبیعی میبینه. یعنی اینطوریه که آقا من مگه چیکار، من روشی که به ما یاد دادن رفتم دیگه، رفتم دانشگاه انتظار دارم برم اینجا بهم کار بدن. بعد الان خورده تو پرش که دنیای واقعی اینطوری نیست. چون رفتی دانشگاه لزوما الان جای کار نمیدن. دقیقاً. مثلا توی یه مثال واقعی بزنم برای من پیش اومد، مثلا میگه بهم میگفتن خب اجازه کار نداری، و البته اینا رو من اینترویو میرفتم، یعنی به صورت هر ماهی 1 بار تا 2 بار منو دعوت میکردم و اینا رو بهم یادآوری میکردن و البته من اینا رو میک فان میکردم. بهشون میگفتم ایلان ماسک داره موشک میفرسته، آماده میشیم بریم مریخ، خب ما داریم به این فکر میکنیم که مولتی پلانتری سپیسیز بشیم، نمیدونم فارسیش چی میشه، موجوداتی که چند کره زندگی میکنن. ولی تو اومدی اینجا داری نشستی به من میگی کجای دنیا این دنیا اجازه دارم زندگی کنم، بهم میگی مثلا اجازه دارم فلان کار بکنم، ببین کاری که میکنی چقدر بیارزشه.
من اون آخراشم که نه، تقریبا اون از اواسطش که با وکیلم اینا حرف زدم دیدم که مثلا نمیتونن منو دیپورت کنن، اصلا من زیر بار نمیرفتم، اصلا قشنگ اسم منو میدونستن اونجا میرفتم، چون میدونستن زیر بار نمیرم، ولی کار اونا این بود که تو رو زیر فشار بشکنن امضا کنی که آقا من میخوام برگردم ایران. ولی وقتی یه وکیل داری میگه نه هر کاری کنن نمیتونن، من بهشون میگفتم you can't do that. چیزی من برام مترجم می آوردن میگفتم نه من باور ندارم، من خودم حرف میزنم. استقامت، واقعا همون استقامته. به هر حال توی اون جایی که بهت میگن چی کار میتونی بکنی چی کار نمیتونی بکنی، مثلا شاید کسی که کارش مثلا با دست باشه و اینا بتونن جلوشو بگیرن، یا باید بره یه شرکت کار کنه فقط راهش اونه بتونن جلو اینو بگیرن، ولی good luck stopping me creating a website. چجوری میتونن نذارن من یه وبسایت بسازم؟ سیستمی نیست که جلو اینو بگیره. و این بود که من شروع کردم کار با خیلی ساده وارد شدم که اوکی بذار یه وبسایت بسازم، چه سیستمایی هست که به من اجازه میدن یه وبسایت بسازم. و منم همون داستان اولی که برای تعریف کردم که همون گفتی کورس وب دیزاین بود روی تکست میومد، من اونو پر کردم، معلم گفت تو اینا رو بلدی؟ گفتم آره. همون اول منم اینترنشنال استودنت بودم، اجازه کار نداشتم، بهم داد کش هم داد، گفت بیا حالش. یعنی مثلا من هفته اول که رسیدم کانادا پول درآوردم، خیلی برام جالب بود، غیر قانونی تازه. یعنی اینا هست دیگه، یعنی همه برای باید یه 4 تا چیز، اصلا نمیشه چیز همه چی رو قانونی ببری جلو، اصلا حال نمیده. دقیقاً. یعنی یه راهی پیدا، البته کاملا خب انجینیر مایندست هم هست، میگه من یه راهی پیدا میکنم، یه راهی نیست میسازمش. منم اولی مثلا وبسایتی که شروع کردم برای یکی از دوستام ساختنش، بهش گفتم بذار برات یه وبسایت بسازم، چون خیلی علاقم شدید بود و البته هنوزم هست، ولی خب یه دفعه‌ای شروع شد، یعنی عشق واقعی. اوکی من پیدا کردم این کاریه که من خیلی خیلی خوشم میاد حداقل الان انجام بدم. بهش گفتم بذار وبسایت بیزنس تو که یه کامپیوتر شاپ، یه کامپیوتر ریپر، مثلا تعمیرات کامپیوتر، چیز خیلی شبیه به چیزایی که توی ایران هم میبینی، نه یه چیز عجیب غریب. بذار برات وبسایت تو بسازم. از جیب خودم المنتور خریدم که یه پلاگین هست برای وردپرس، برای اونایی که نمیدونن. با وردپرس اینا منم شروع کردم و از جیب خودم پول دادم که برای اون رایگان براش بسازم. 2 هفته بعد برام مشتری آورد. اون موقع خوب میشد چارج کرد، اون موقع میشه $2,000 میشه چارج کرد، الان دیگه نمیشه. من 3,000 یورو اولین مشتریمو چارج کردم، که البته یه جورای رکورده که تو بیای اولین مشتری تو مثلا 3,000 یورو چارج کنی. دشت اولت هم گرفتی؟ آره. مشتری اومد گفت میتونی، من فلان و فلانو میخوام، روی کاغذ نوشته بود، میتونی اینو بسازی؟ Yeah sure I can make that. میتونم بسازمش، ولی من واقعا نمیدونستم چجوری دقیقاً، ولی میدونستم که میتونم یادش بگیرم توی اون فاصله زمانی که اون از من میخواد. مایندستم این بود دیگه، اون بهم پول میده من یادش میگیرم براش میسازم، بهم پول میده که من یاد بگیرم یه جورایی. و همین اتفاقم افتاد. اولین وبسایت رو ساختم، اون موقع من آدیداسم، رفتم در حال مشکلات حل شد، رفتم IT and Innovation. اونجا تونستم با تیم های از گوگل کار کنم، با EA کار کنم، روی یه پروژه کار کردیم به اسم GMR که یه گوگل تگ هست، یه دیوایس هست اینقدر برای جنرال پرپس هست، ولی جایروسکوپ داره و اینجور چیزها، سنسور داره. میتونی جاکارد سرچ کنی. جاکارد تگ از گوگل ما داشتیم با گوگل و اینو توی اونی که داخل کفش، آره آدیداس GMR Play Connected، من دقیقا روی این پروژه اون 6 ماه بیشترش کار کردم. همین یه دونه از اینا. نایکی هم درست کرد. اول نایکی درست نکرد، میذاشت چیزی تو واقعیتش نمیدونم، استپاتو ترک میکرد. البته این یه جورایی یه خورده خاصه و اون خاصم اینه که برای فوتبال با EA با اپ گیمت کانکت میشه. خب عجب. و توی گیمت میبینی که مثلا چند تا شوت کردی، چند تا پاس دادی، دویدنت چقدر بوده. البته نه دویدن فقط معمولی، بلکه اون معمولی و سپرینتت هم همینطور، مثلا تاپ سپیدت چی بوده. آره اینا رو میتونی توی گیمت
ببینی و گیمیفیکیشن کنی که توی توی ای گیمت مثلا میبینی که با بقیه چندی، یعنی تو هم فوتبال روی گوشیت بازی میکنی هم توی دنیای واقعی و ایدهش هم اینه. و اصلا کلا من همچنان تا به امروز در عجبم که چرا ما چند تا بازی اومدن مثلا این پوکیمون بود چی بود اونم اومد که هنوز دنیای ریل لایف و یک کاری تو دنیای واقعی بکنی و یک گیم داری انجام میدی، یعنی حتما نری تو دنیای دیجیتال، میدونی؟ یعنی مثلا یادم یه بازی بود باشه. آره تو سام اکسنت، حالا نه لزوما، میدونی، شاید مثلا لیر دیجیتال روش نخوام، شاید مثلا من الان مثلا یه سری کارهایی کرده بودم توی مثلا اینستاگرام و تیک تاک و اینا، مثلا بچه‌ای که لوکالی که داری فالو می‌کنی و این اینفلوئنسرایی که داشتی فالو می‌کردی، مثلا یارو میومد یه $100 یه جای شهر قایم می‌کرد، میدونی، بعد همه میرفتن مثلا اون زیر مثلا $100 رو پیدا کنن، یه چیزایی که بشه تو دنیای واقعی هم بازی انجام داد. یعنی یه بازی بود مثلا شطرنج بازی میکنی، هر از گاهی یکی میاد یه مهره میذاره میره، بعد نفر بعدی میاد فرداش یه مهره دیگه، یعنی یه بازی ریل لایفی داره اتفاق میفته، ایتس آنگوینگ، میدونی؟ حالا بتونی با دیجیتال هم مثلا ترک بکنی یا مثلا این خیلی جالب میشه واقعا. امیدوارم به اون سمت بریم. AR که augmented reality، ما میایم یه چیزی و یه تصویری رو پروژکت میکنیم، یه جورایی داریم قاطی میکنیم دنیای دیجیتال رو با دنیای واقعی، و به نظر من اون خیلی، حداقل الان حس میکنم اون جذابتر از VR باشه. VR جذابه ولی این که خیلی توش غرق میشی، خب توش غرق میشی. حالا Player Ready One هست فیلمش، شاید خیلی ها دیده باشن، اون در اون حد مثلا اون مثلا خیلی جذابه، ولی چیزی که مثلا امروز هست، مثلا این رو داشتیم ولی مشکلات زیادی پیش اومد دیگه. لانچ این با کرونا بود. خب ببین مثلا آقا تو فیلم ها، یعنی مثلا حالا ریدی پلیر وان که استیون اسپیلبرگ ساخته، یا مثلا کریستوفر نولان که اینترستالر رو ساخته، کلا این کارگردانا تو سام اکستنت تکنولوژیست هم هست. اصلا جیمز کامرون آواتار، میدونی، یعنی تکنولوژیستن تا یه حد، یا اصلا یکی از وظایفشون مثل اون ژول ورن بود، اصلا یکی از وظایفشون اینه که تصویر آینده رو بتونن در حال حاضر به تصویر بکشن. یعنی تکنولوژی چجوری خواهد بود، اصلا تکنولوژی تو زندگی ما چجوری خواهد بود. یعنی مثلا من یادمه که مثلا پشت صحنه‌های اینترستالر هم داشتم نگاه می‌کردم، در وهله اول خب مثلا کریستوفر نولان یکم فاز این داره که فیزیک رو قشنگ بفهمه، مثلا بلک هول رو قشنگ بفهمه، بعد ببینه چجوری میشه اینا رو به تصویر کشید، چون کسی نمی‌دونه هنوز به تصویر بکشه دیگه. کار اینه که اولین بار بیاد بگه بلک هول اینطوریه و اینا. حالا درسته که استدانش کار می‌کنن ولی کارگردانم اولین بار اومده میخواد، یا مثلا فیلم گراویتی که آقا تو فضا واقعا گراویتی چجوریه، یا اگه تو ریاکشن نشون بدی چجوریه، میدونیم، یا مثلا اینکه تو چون مولکول هوا توی اسپیس نیست، تو حرف میزنی صدا نمیده و اینو ببین تصویر بکشی تو فیلم گراویتی. و اینا یه جورایی فقط کارگردان اهل فیلم نیستن، یارو واسه خودش کسی دارن. آره اینا واقعا دارن دنبال میکنن state of the art تکنولوژی چیه. و مثلا آواتار رو بخوایم چک کنیم، آواتار یه پروژه‌ای بود که 10 سال، فکر کنم حداقل 10 سال قبل ترش ایدهش وجود داشت، ولی جیمز کامرون اصلا 10 سال فیلم میده. آره جیمز کامرون خودش میگه مثلا ایدهشو داشت ولی تکنولوژیشو نداشت. بعد اینا هم کمک میکنه هم وای میسه تا تکنولوژی دیولپ بشن. خیلی از تکنولوژی‌های امروزی که ما توی دنیای فیلم و ویدیو داریم، خب حالا مثلا خیلی ما میایم با یه افتر افکت میتونیم تقریبا خیلی چیزایی که هالیوود میسازه رو بتونیم بسازیم یا نرم افزارهای مشابهش، ولی باید بدونیم اینا ما take for granted میکنیم، ولی اینا یه زمانی یه فیزیسیست می اومد با یه کسی که ریاضیدان بود، با یه کسی که برنامه نویس بود، می اومدن با کارگردان می نشستن می گفتن اوکی افکت باید اینجوری باشه، کدش رو اصلا از ریاضی و فیزیک و از کد می نوشتن که فقط اون افکت رو فیلمش رو اجرا کنه. ولی الان ما یه پلاگین میزنی 4 تا کلیک و اینم یه جورایی دروازه نوکوده حرف زدن در مورد نوکود. آره ببین توی استوری 4 هم حتی مثلا توی استوری 4 هم داشتم دوره اون بیهایند سینش رو نگاه می‌کردم، با اینکه کارت کاملا انیمیشنه ولی تو اگه تصاویر رو نگاه بکنی مثلا داره مثلا از وودی فیلم میگیره ولی یه افکت بلری پشتشه که تو باید
بدونی که دوربین ترادیشنال چجوری کار میکنه و یه افکت خیلی خاصی هم هست که یه سری لنز خاص فقط اونو درست میکنه که بعد تو بیای اونو ریکرییت کنی. یعنی تو میتونی پرفکت ایمیجری رو بسازی با دیجیتالا، ولی کسی که اومده ساخته کسی بوده که ترادیشنالی پشت دوربین و لنز میشسته و میگفته این لنز این افکت رو تصویر میذاره. و این خیلی یکی از چیزایی که خیلی برای من جذابه این تو دنیای تکنولوژی و آرت، همین قضیه اینه که مثلا میگم من اینو چند بارم گفته بودم قبلا که توی اون جان لاسنر و استیو جابز هم که داشتن صحبت میکردن در رابطه با پیکسار، این بود که وقتی که این کامپیوتر انیمیشن و اینا به وجود اومدن اینطوری بود که پیکسار همچنان پیکسار بود. یعنی فیلم هایی که خلق میکردن میگفت پروسه کریتیو هنوز سر جاشه. حالا چون ما میتونیم با انیمیشن سری برداریم کاری که قبلا 10 روز 20 روز طول میکشید دارن تو یه روز انجام بدیم یا 100 نفر آدم می‌خواستن الان 5 نفر انجام بدیم، کریتیو پروسس is going to be the same. میدونی و یه اتفاقی که شاید در افتاده ما این، یعنی مثلا تو آره با افتر افکتس میتونی اون کارا رو بکنی، همون کارم میتونی بکنی، ولی لزوما نمیتونی به آیرون من بسازی. دقیقاً اونجاست که به هر حال قدرت استوری تلینگ رو میبینیم یه جورایی. البته من همیشه میگم story telling is everything یا story is everything، جوریه که همه چی داستانه. یعنی داستاناییه که ما به هم دیگه میگیم، این جوری است که ما آدم‌ها اصلا با هم دیگه کانکت میشیم. ما یه داستانی داریم که هر دوتامون ریلیت میکنیم بهش، هر دوتامون همدردی میکنیم، هر دوتامون درکش میکنیم و اینجوریه که کانکت میشیم ما آدما. فیلم هم کارش همینه، یه ستوری میگه ما رو کانکت میکنه به خودش، به همدیگه، به داستانی که هست. پس واقعا اینا اهمیت ستوری تلینگه که توی تمام این تکنولوژی ها و حالا اینداستری های مختلف هم هست. یعنی توی وب ما ستوری تلینگ داریم، توی پادکست ما ستوری تلینگ داریم، توی فیلم ستوری تلینگ داریم و واقعا این مهمه که ما داستانگویی رو بلد باشیم. حتی میتونیم بگیم مارکتینگ و برندینگ هم یه جورای ستوری تلینگ هستن. استیو جابز مثلا کسی بود که ستوری تلینگ بلد بود، میدونست چجوری برند کنه، پوزیشن کنه، ریلیت کنه مردم. اصلا میگن فاوندر هایی که نچرال بورن استوری تلرن 100 قدم جلوتر از بقیه فاوندرهای دیگه، مردم باشون کانکت میکنن. واقعا خیلی مهمه. و این تکنولوژی هم همونطوری که گفتی واقعا اینا فقط تکنولوژی هن. ما بیایم استفاده کنیم و اون آیرون من رو بسازیم، به هر حال اون کریتیو پروسس رو میخواد، اون داستان خودش رو داره تو هر اینداستری. ولی چیزی که برای من خیلی جالبه که این ابزارها راه طولانی رو اومدن تا اینجا که ما خیلی راحت تر کارمون، یعنی به نسبت مثلا 10 سال قبل به نسبت خیلی کارمون راحت تره، ولی از یه طرف دیگه سخت شده. این مشکلی که من با خودم صحبت کردم و همین الان خیلی درگیرشم. مثلا من تعداد ما الان توی تیم 50 نفره تقریبا 30 نفرمون انجینیرن و من توی تیم پروداکت تقریبا دیزاینر تقریبا که ندارم. هر کسی بهمون عضو شد و متاسفانه خیلی نتونستیم باهاش ادامه بدیم و دلیلش دقیقاً همین بود. یعنی ما شروع می‌کردیم آدما رو هایر کردن و بر اساس پورتفولیو تکنیکال اسکیل اینا رو می‌دیدیم و اینا خب کارا رو بلد بودن، یارو بلده با فیگما کار کنه، یارو بلده با افتر افکتس و فتوشاپ و پریمیر کار بکنه، توله رو بلده. ولی وقتی وارد تیم میشه و تو میخوای با تیمت شروع کنی یه داستانی رو حرف زدن، یعنی یه کسی وارد گیتار زدن بلده ولی وقتی میخوای بیاریش توی اون بندت و عضو از بندش بکنی، توی کریتیو پروسس نمیتونه کمکت بکنه، خودش استوری تلینگ نمیتونه بکنه و فقط اون اند ریزالت این که من چجوری اینو بذارم اونجا انجام داره اونو میده. و اتفاقی که افتاده اینه که من خودم اینجوری که اونا میگن خب تو بگو استوری چجوری، من اینجوریام که من انقدر این طولای نوکد الان راحت شده، من اگه بتونم به فکر بیارمش و آیدیا رو بدم که خودم میسازمش. میدونی یعنی اگه دیگه تو رو نمیخوام کار لگ ورک انجام بدی. زمان قدیم تو میخواستی تو یه تیم 100 نفره میخواستی یه وبسایت میخواستی بسازی، 20 نفر میخواستی، یه نفر ویژوال تو بسازه، یه نفر اینتراکشن تو بسازه، یه نفر پروتوتایپش کنه، یه نفر کد کنه، یه نفر کپی رایتش رو بنویسه، یعنی کلی آدم میخواستی تا این کارا رو برات بکنن. الان تو بتونی اونا رو بلد باشی، یه نفر دو نفرم با وب فلو میتونی اون کارا رو بکنی. و همچنان الان چیزی که به نظر من خالیه همون داستان استوری تلینگ است که البته حالا ای آی قربونش برم اون کارم داره برامون انجام میده، داره اونم واقعا داره نزدیک میشه. برام جالبه ببینم که ای آی توی وب آیا کی شروع میکنه به اومدن، که چون اینم چیزی است که مایکروسافت دیزاین رو دیدی
مایکروسافت دیزاین رو دیدم. آره دیدم. اومده دالی رو داره یوتیلایز میکنه برای اینکه مثلا تو اگه میخوای پاورپوینت درست بکنی بتونی سریع توضیح بده که این اسلاید برای چیه و عکس مرتبطش رو برای جنریت بکنه. یا کلا مثلا اگه مثلا اومده رفته به جنگ کانوا که تو بخوای سوشال میدیا ایمیجز درست بکنی یا اینا، اونجا توضیح میدی من چه عکسی میخوام الان بذارم رو اینستاگرام، همون عکس رو بعد جنریت میکنی. یکی بچه‌ام به من مسیج داده بود گفت دیدی آیدیای منو زدم. میگم داداش آیدیای تو رو که از 1996 داشته مایکروسافت، منتظر بود تکنولوژی دالی برسه اون کارو بکنه. ایده ها حالا مهم هستن تو جای خودشون ولی جنرالی زیاد مهم نیستن. اینی که بتونی اجراشون کنی مهمه. و سر اینی هم که خیلی ابزارها رو بلدن ولی مثلا ولی اون خلاقیت رو ندارن، واقعا هم اینجوریه. ولی باز در نهایت میرسیم به اون جایی که من این جوری که میبینم اینه که ببین ابزاره هست، اینجوری نیست که تو دست و بالتو بسته باشن نتونی چیزی رو بسازی. تو از لحاظ تکنیکال این مرزی که بود که مثلا تو قبلا میخواستی یه وبسایت بسازی باید کد نویسی بلد بودی، جاوا اسکریپت و HTML و CSS و اینا بلد بودی که بسازی. الان تو وبفلو رو خیلی با میتونم بگم 1/6 اون زمان حتی سریعتر میتونی یاد بگیری که آوتپوتت بشه همون حتی بهتر. یعنی انیمیشن هایی که مثلا میشه ساخت با وبفلو یا تعداد خیلی کمتری هستن جاوا اسکریپت کارهایی که بتونن اینا رو با اون تمیزی بسازن، با اون راحتی، حتی به اون سرعت. پروژه‌ای که سر اون با هم دیگه آشنا شدیم دیگه، مثلا یه مثال بارزه جریاناتی که پیش اومد و من اولین کاری که کردم این بود که اوکی چجوری صدا رو برسونم به دنیا. خب من که نه فالوورای زیادی دارم، نه من مثلا رپر نیستم بیام رپ بگم یا مثلا یه موزیک بسازم. خب از اون راه نمیتونم. کار من لزوما دیزاینر نیستم که من دیزاین میکنم، ولی من لزوما کار اصلیم دیزاینر نیست که بیام یه چیز رو دیزاین کنم، یا کاریکاتوریست نیستم. کاری که من میکنم اینه که من توی وب میتونم یه چیزی بسازم. یعنی چی؟ یعنی یه وبسایت. خب اوکی من میتونم یه وبسایت بسازم، بیایم یه وبسایت بسازیم. خب داستان رو باید بگیم. اونجاست که خیلی سریع از همون اول وارد بحث اون میشیم که اوکی ما میخوایم یه داستانی رو جذاب توضیح بدیم، چون میخوایم شیر بشه، میخوایم که مردم بیشتر ببیننش. مثل اینه که تو اگه یه چیز کاریکاتور بد بکشی مردم شیر نمیکنن، ولی یه کاریکاتور خیلی خوب بکشی مردم شیر میکنن و بیشتر دیده میشه. داستان وب هم همینطور. ولی جالبیش اینجاست که تکنولوژی مثلا منو محدود نکرده، بلکه بهم این اجازه رو داده. مثلا با وبفلو وبسایت رو که ما شروع کردیم به ساختنش، اینجا من حالا پلاگ کنم اینو، womenlifefreedom.com، میتونید چک کنید خودتون. وبسایت رو که شروع کردیم به ساختن، از همون اوایل ما رفتیم توی وبفلو. فیگما هم داشتیم کنارش کار میکردیم که خورده ایتریت کنیم، نسخه های مختلف داشته باشیم، متن رو اونجا بنویسیم، عکس‌ها رو اونجا مرتب کنیم. ولی دیزاین واقعی توی ذهنم اتفاق میافتاد. حتی من توی راه بودم. مثلا این فقط به من اینو نشون میده که چقدر راحت تر شده وقتی ایده رو داشته باشی. من کرواسی بودم، من تعطیلات بودم، اون جریانا پیش اومد اصلا ول کردم، گفتم اوکی من میرم توی لاک خودم، باید اینجا یه کاری رو انجام بدم. و من بیشتر مثلا استخوان‌بندی وبسایت رو که داشتیم میساختیم، من توی ماشین با لپتاپم نشسته بودم، تو من رانندگی نمی‌کردم، توی ماشین من نشسته بودم پشت لپتاپ داشتم با وبفلو به این فکر می‌کردم اوکی این دیزاینه باید چجوری باشه. بعد با دوستم حرف می‌زدم که فیلسوفه، که اوکی کلمات رو چجوری میگیم که اون ستوریه رو بگه، که اون مفهوم و اون احساس رو انتقال بده. و اوکی حالا که ما میدونیم اون کلمه چیه، مفهوم و احساسش چیه، چجوری میتونیم اون رو ویژوال توی به عنوان یک وبسایت اون رو بیاریم پیاده کنیم. میتونم حتی اسکرین شیر کنم اینو نشونم بدم، نه؟ فکر کنم اینجا اتفاقا حالا اینی که تو داری میگی مثلا میگم حالا در رابطه با شرایط فعلی ایران هم که خیلی از استارتاپ ها الان به خاطر قطعی اینترنت و این اتفاق قطع شدن، به نظر من اصلا یه مقداری الان آدما رو آشنا کردن با این تولای نوکود
چون به نظر من فاصله این که تو بتونی واسه خودت آدم قدری بشی یه بیزنس ران بکنی و حداقل گیریم خودت فعلا تو این شرایط از آب بیرون بکشی بیرون، اگر حالا بتونی پروژه های بیرون از ایران بگیری یا تو همون داخل ایران بگیری و نیاز به تیم نداشته باشی، حتما بخوای عضو جایی بشی 4-5 نفر بشین، اگه راجع به این کدای نوتوس فاطمه من فکر کنم به خیلی از آدمایی که الان کسب و کارشون دچار مشکل شده تو ایران بتونیم کمک بکنیم. 100%. خب بریم اون سمت. من وبسایت رو خورده نشون میدم و قبل از اینکه من وبسایت رو خورده نشون میدم و خیلی دوست دارم اینو حرف بزنیم و واقعا من جنیونلی میگم از ته دل در این مورد بهش احساس دارم و خیلی دوست دارم در مورد این حرف بزنم، چون باور دارم که این کمک میکنه. سکرینمو میبینی درسته؟ ولی برو فول سکرین که این براوزر من خودم هر موقع پرزنت کنم باید صفحه خالی باشه. نه همون چیزو بزن، دایره اون سبزه رو بزن. با اون سبزه باز اوکی. خب من فکر کنم یه F5 هم بزنم برای ریلود یا نه اوکی ولش کن بریم. خب این وبسایتی هست که میگم بیشترش توی راه ساخته شد واقعا، The Downfall، و میبینیم کلن با ستوری تلینگ و انیمیشن میره جلو. وقتی مثلا میگیم داونفال یا افتادن یا سقوط، داره مثلا سقوط میکنه و داستانی که میخوایم بگیم اینه که ما از کجا اومدیم و چی میخوایم. اینجا مثلا اومدیم گفتیم که آدمای زیادی که مثلا کشته شدن اومدیم به این شکل که خیلی از یه نفر شروع میشه و خیلی نامنظم میبینی که انیمیشن ها میان بالا که میبینیم هی داره اضافه میشه و یه جورایی ناتمام ظاهرا. این هوک اوله که یوزر که اینو میبینه هوک بشه بگه خب چه اتفاقی داره میافته. و بعد میگیم از مهسا امینی که واقعا داستان اون چی بود و چجوری کشته شد و چرا. خب و اونجاست که آخرین جمله‌ای که اینجا هست news quickly spread، همه اخبار سریع پخش شد و اینجا حتی انیمیشن رزمبل اونه. میبینیم که کلمات نامنظم دارن انیمیت میشن، یه جورایی نامطمئن و آروم دارن انیمیت میشن و حتی آرت ورک هایی که پرزنت میشه، آرت ورک هایی که میاد اونام یه خورده نامنظم انیمیت میشن و اینجاست که مردم میگن آروم، یه جورایی زمزمه میکنن where are my rights people ask، حق من کجاست. و اونجاست که outrage sparked و مردم رفتن خیابونا پروتست کردن برای حقشون و برای لیبرتی آزادی. و ادامه که میدیم، چون توی بحث پروتست هستیم، میگیم چندها که میشه شعارهای توی خیابون تبدیل میشن به چی؟ به مرگ بر دیکتاتور و مرگ بر اسلامیک ریپابلیک. و اینم که توی دنیای سوشال میدیا خیلی زیاد شد. میگم It's Islamic Republic of ایران. یه لحظه آدم فکر میکنه خب این جمهوری اسلامی ایرانه ولی ضد ایران، جمهوری اسلامی ضد ایران، و این دوتا از هم جدا میشن و تمام این انیمیشن ها بر اساس سکرول هستن. یعنی من سکرول میکنم انیمیشن اتفاق میفته. یه سوال تکنیکال ازت بپرسم جان. این دو تا عکسی که در حالت اول به هم چسبیده درسته؟ دو تا عکسن. من پوزیشن ابسولوت روی هم گذاشتم و من اینا رو توی فتوشاپ خیلی ساده جدا کردم، روی هم گذاشتم، ولی وقتی سکرول میکنم مووشون میکنم، از هم فاصلهشون میدم. ایران is offline، ایران آفلاین شده و اینی که حتی آفلاین دونه دونه میره مثل چراغایی که خاموش میشن. و اینجا یه نکته‌ای که گذاشتم مثلا no line، بعد میگه نان no e، بعد e میپره و they have cut off the internet و این expand میشه، یه جورایی همه گیر میشه و یه جورایی بزرگ بودن ماجرا رو میگه. to kill in silence، برای اینکه توی خاموشی بکشن. و نقطه هایی که میاد، آخرین نقطه‌ای هم که میاد چشمتو هدایت میکنه به جمله بعدی که میگه یه لیستی از آدمایی که فقط توی این پروتست سپتامبر از سپتامبر تا حالا کشته شدن
و حالا من آخرین چیزی که دارم 180 نفر، ولی فکر کنم بیشتر شده. این چیزیه که آره اتفاق میفته. مایه 300 خورده کنیم. واقعا وحشتناکه. و اینجاست که میگیم این اتفاق امروز و دیروز نیست. It's been 43 years of continuous systematic terror. 43 سال ترور سیستماتیکه و این عکس خیلی مشهور که از مدتی کوتاه بعد از انقلاب گرفته شد. و میرسیم به اون آخرش که میگیم return the people from oppression و پیامی که ما داریم میدیم که ما چی رو نمیخوایم. اسلامیک ریپابلیک رو نمیخوایم، آیت الله ها رو نمیخوایم و اپریشن زنها رو هم نمیخوایم، یعنی حکومت ضد زن یا یه سیستم ضد زن رو نمیخوایم. و اینجاست که ادامه انیمیشن حالت یه صدایی میاد بیرون و نوشته شده Be our voice, we want justice, peace, liberty، چیزایی که ما میخوایم. و اینجاست که سایت تموم میشه. و آره این سایت یه منوی هم داره که چیز میکنه، میتونی مثلا به بخش‌های مختلف بری و من دارم روی این کار میکنم اتفاقا الان که این Be Our Voice تغییر بدم، دکمه رو بره یه پیج دیگه، مثلا پتیشن های مختلفی که هست مهمن اونا رو لیست کنم، تظاهرات مهمی که هست اونا رو لیست کنم. ولی یه خورده سخت رسیدن به تمام اینها، بتونم تمام اینها رو یه تنه انجام بدم، چون در نهایت من اینجا یه خونه دارم که باید کرایه بدم ماهانه، باید بتونم pay the bills، باید بتونم قبضامو بدم و تمام زمانمو بذارم روی این. متاسفانه نمیتونم، هرچند خیلی دوست داشتم اون راشو هم بهت میگم، حرف میزنیم سرش. ولی این توی کلا 3 هفته ساخته شد و این ما رو میبره سمت اون جریان دنیای نوکود و دنیای وب فلو که توی 3 هفته میتونی یه ایده رو بیاری اینجا و فکر کنم بیشتر از 10,000 امپرشن داشته سایت. همینو می‌خواستم ازت بپرسم، آیا آماری از ایمپکت این وبسایت داری؟ چقدر ترکش داری می‌کنی؟ آیا مثلا اسکرولش رو داری ترک می‌کنی؟ فقط آره. خیلی ساده، ولی تا آخرین باری که چک کردم فکر کنم بالاتر از 10,000 امپرشن بود. 10,000 امپرشن توی همین یعنی از زمان شروع تا الان 10,000 ویزیت وبسایتت. آره. اوکی. که میتونست بیشتر باشه ولی متاسفانه نتونستم برسونم به دست مثلا سلبریتی هایی که مثلا صداشون خیلی بلندتره. و البته این هم هست، این برای مثلا ایران ساخته نشده، هرچند یه ایرانی مثلا میبینه رزمبل میکنه میفهمه، ولی این برای این ساخته شده کسی که مثلا خارجیه اینو سکرول کنه و خیلی توی کلمات کم، چون کلماتش کمه، در نهایت بتونه با یه ستوری تلینگ داستان رو بفهمه و در نهایت هم بدونه که ما سر حجاب نمی جنگیم. آخر کار میگیم we want justice ما آزادی میخوایم. خب مسئلهش اینه دقیقاً. یه اتفاق دیگه هم که حالا افتاد، ما فقط راجع به طراحی وبسایت صحبت کردیم ولی یه ورک فلو اینجا عوض شده. میدونی یعنی تو زمان قدیم، حالا جدا از بحث وبسایتت، حالا از کدوم هاستینگ من استفاده کنم، حالا هاستینگ رو گرفتیم ببرمش پشت کلاودفلیر که مثلا DDoS اتک نخورم، یا مثلا چجوری اصلا فایل ترانسفر FTP باید بکنم، یا مثلا میدونی با گیت پوش بکنم اینا رو. یعنی کلی ستاپ داشت این قضیه، این برای ستاپ کردن این پایپلاین ها و اینا. ولی یهو مثلا میبینی خیلی ساده وب فلو با یه دکمه پابلیش میزنی و پریتی ماچ شو به 80% پروسه قدیم اصلا اسکیپ شد. دقیقاً مثلا من بخوام نشون بدم حتی داخل پروژه رو، من الان میارمش روی صفحه نشون میدم. داستان اینجوریه که با وب فلو میای میگی نیو فایل، که نیو فایل یه سایت جدیده، یعنی ساین اپ میکنی میگی نیو فایل، سایت رو میسازی، حتی میتونی توی وب فلو دیزاین کنی، آرگوبلی ساختیش، میزنی پابلش رفت، تموم شد رفت. این داستان تکنیکالی نیست که بخوای کلی زمانت رو اصلا سر اون هدر بدی. الان این خود پروژه است، توی وب فلو دارم نشونتون میدم. این پروژه است و من بخوام پابلش کنم میزنم اینجا پابلش، میبینید که 2 days ago آخرین پابلشش بوده. 2 لینک هم دارم، یه لینک که استیجینگ میتونم اینجا تست کنم، یه لینک هم هست که اینجا
لینک اصلیه و من خیلی راحت دامنه رو من همون شب قبل از اینکه اصلا تظاهرات بشه، یعنی داستان از اونجا شروع شد که قرار نبود ما بگیم وبسایت در مورد انقلاب حرف بزنه، چون اولش که معلوم نبود چقدر بزرگ میشه این داستان. اولش من فقط خواستم داستان ژینا امینی، مهسا امینی رو بگم. خب و سر همین مثلا این بخش وجود داشت، اون بخش اون کل آدمایی که کشته شدن توی جریاناتی که بوده تا حالا، اون بعدن اومد، یعنی از اونجا شروع شد، ولی مثلا یه پروژه بزرگتر شد و اینی که این تکستکی که استفاده میکنم واقعا به تمام معنا این اجازه رو میده و این اجازه رو داد که من بتونم انقدر فلکسیبل باشم که بتونم اینو مثلا وسط کار عوض کنم و تنها کاری که میکنم یه پابلش جدید میزنم، دامنه رو با 2 تا 3 تا کلیک میشه کانکت کرد. استیجینگ انوایرنمنت داری، اگه یه نفر بخواد کاپی بیا برات ادیت کنه، کپی ها رو ادیت کنه، تکستش ادیت کنه، یه محیط دیزاینر مود استفاده میکنه. حتی میتونی اکسس بدی به دیزاینرات یا مارکتینگ تیمت که این کارو بکنه. این اتفاقای یعنی یه اتفاق نیفتاده، 100 تا اتفاق افتاده. دقیقاً و مثلا انیمیشن ها رو میسازی اینجوری میسازم، نگاه مثلا میگم خب من الان فلان درصد فلان آیتم دیگه، اینا آیتم میگم المنت ها، خب مثلا فلان ثانیه یا فلان درصد از اسکرول فلان المنت فلان جاست. خب بعدش چی میشه؟ بعد میبینی که البته طولانیه یه خورده، ولی خب المنت ها تکون میخورن پشت سر هم، میان بالا، اوپاسیتی میگیرن و اینها. در این حد ساده شده. حالا یه تکنیکالی هست، باید بگیم که وب فلو یه لرنینگ کرو داره، یه خورده زمان میخواد تا یاد بگیری. اینجوری نیست که مثل فیگما بری داخل عکس‌ها رو بکشی کنار هم بگی خب انجام شد، بلکه قوانین وب هنوز حاکمه. هنوز ما داریم CSS می نویسیم ولی نمی نویسیم، داریم کلیکش میکنیم. اینترفیس درست کرده به کد دادن. آره دقیقاً و خیلی موفقم بوده. مثلا میخوای یه دیسپلی ستینگ عوض کنی، واقعا اینجا مثلا هست، حالا من نمیدونم کدومو بزنم. من بریک پوینت هاش هم دوست دارم. حتی تو الان رو بریک پوینت های مختلف که میتونی کار بکنی و CSS از بالا به پایین داره اپلای میشه، یعنی روی اسکرین های بزرگتر اپلای نمیشه. من یه چند تا چیزو بگم، چون من خیلی بین این من هر موقع میخوام از یه تول استفاده بکنیم، من دیگه به اصطلاح تا تهشو میرم. وب فلو حالا الان خب بین این داستانایی که داریم توی این کاتگوری تولا، الان خب وب فلو رو داریم. نظرتو دوست دارم راجع فریمر بدونم حتما. و در رابطه با اون طول وردپرس المنتور، آره المنتور و وب فلو که من فکر میکنم هر کدوم واقعا بازی متفاوتی دارن میکنن، ولی خب به هر حال یه نفری که میخواد تصمیم رو بگیره، وب فلو رو چیزی که من کامل دیدم پیچ خود وب فلو هم هست. وب فلو اتفاقا من خودم به عنوان کسی که مثلا کد HTML CSS و اینا میزنه و فرانت و اینا رو درست میکنه و اینا، خب یه مقداری تو کد دست و بالم بازتره. من اینجا تو واقعا توی وب فلو یه کلاس کامبو درست کنی دیگه نمیتونی بری عقب کلاس رو ادیت کنی، باید همه رو دوباره پاک کنی، دوباره همه رو اضافه کنی بری جلو. و من متوجه شدم که وب فلو اصلا کلا تارگت مارکتش دیزاینرهان که میخوان خودشون دیزاین‌های خودشون رو کد بکنن. دقیقاً این تارگت وب فلو بوده، ولی داره یه خورده شیفت میشه. خب وب فلو داره واقعاً پوش میکنه سمت انترپرایز. من همونجوری که دیشبم اشاره کردم اولین مشتری انترپرایز رو داشتم با وب فلو و البته قبلش مشتری بزرگتری هم بودن، ولی اولین مشتری که رسما ادیتور اکس ویکس نیست که سعی کرده مارکت انترپرایز رو بگیره. ویکس یه ادیتور درست کرده، ادیتور اکس. میدونم باهاش کارم کردم، تستم کردم. یه مشکلی هست با تمام ابزارهای غیر از وب فلو، با همشون. چیزی که همشون تا الان نادیده گرفتن اینه که میان داون میکنن. یعنی چی؟ یعنی میان قوانین وب رو بیش از حد، بیش از اون چیزی که باید باشه ساده میکنن و اونجاست که گیر میکنید. کجا گیر میکنید؟ اینی که این وبسایتی که من اینجا ساختم با ادیتور X نمیتونستم بسازم، با المنتور forget about it اصلا نمیشد، امکان نداشت اینو بشه ساخت.
المنتور مارکت وردپرس رو گرفته دیگه. گفته آقا کسایی که CMS شون وردپرسه که it can be really powerful، خیلی قدرتمند میتونه باشه. دقیقاً من خودم با المنتور شروع کردم ولی انیمیشن نداره اونقدر. انیمیشن به اون شکل نداره، ولی حتی مثلا CSS هایی هم که مینویسی زیبا نیست، تمیز نیست. مثلا تو توی وب فلو میای یه دیو بلاک اضافه میکنی. دیو بلاک ساده ترین جزء سازنده یک وبسایت، یک مربع که هیچی نداره، هیچی. بعد خودت میای کامل بهش استایل میدی، داخلش همه چی میذاری، هر کاری دلت میخواد باش میکنی، انیمیتش هم میکنی. ولی کدی هم که میسازی، کدت اون چیزیه که تو کلیک کردی، اون چیزیه که خودت خواستی اضافه کنی. ولی مثلا توی مثلا ابزاری مثل المنتور تو میای یه سکشن اضافه میکنی، خودش چندین دیو بلاک دیگه داخلش پشت ماجرا هست برای اینکه خودشون فانکشن کنن، کار کنه، و کلی تو داری بلوتد کد اضافه میکنی، کد تمیز نیست به اون شکل. و وب فلو کاری که میکنه اینه که واقعا بخش فرانتش تمیزه، انیمیشن هاش یه خورده آرگیوبله، میتونی بگی سنگین میکنه سایت رو. الان این سایت واقعا سنگینه، واقعا سنگینه. من باید روش کار کنم بهتر بشه. اصلا یه توییت من خوندم زده بود که الان هنر تو اینه که با وب فلو سایت بسازی انیمیشنش هم باشه، چون همه دیگه دارن انیمیشن رو اووریوز میکنن. دقیقاً. آره و اونجا حرف من نکتهش رو بگم اینه که نباید انیمیت کنی چون میتونی، دکوریشن نباید باشه. باید یه دلیل داشته باشی. من میگم اینجا من میخوام یه احساسی رو برسونم، خب سر همین اصلا انیمیت کردم. یه دلیل دیگرش هم اینه که اینجا انیمیتده، چون میدونم مخاطبی که من توی دنیای وب فلو دارم که در موردش حرف میزنیم توی کامیونیتی، وقتی اینو میبینه میگه واو، هولی شیت، من میخوام اینو ببینم. و واقعا این پیش اومد با یه ایجنسی. من پریروز میتینگ داشتم و سر اینکه با هم کار کنیم، من فریلنسر ایجنسی هستم تقریبا و بیشتر با ایجنسی ها کار میکنم، یعنی خودشون دیزاین میکنن میدن به من، توی وب فلو براشون میسازیم. خب وقتی اینو دید گفت من واقعا اینترستد هستم، من واقعا برام جذابه که اینو بخونم، و کامل جلوی چشمم تا آخر سکرول کرد. نمونه وبسایت های دیگه ای که ساختم و بهش دادم تا آخر سکرول نکرد، تا آخر نمیدی. چرا؟ چون در اون حد اون جذابیت رو نداشتن. ولی مثلا این یکی داشت. یه سایت دیگه که خودت هم دیدی، من بهت نشون بدم که این هنوز لانچ رسمی نشده، میرور که اینو برای یه دانشگاه زدیم و ربطی هم داره به داستانی که اول پادکست گفتیم، داستان من و چندین نفر دیگه. مثلا من این منو رو براش ساختم. خب این منویی که کاملا کاستوم هست. خب good luck making this with another tool. اینو مثلا با هر ابزار دیگه ای سعی کنی بسازی، واقعا فیل میکنی، باید با کد بزنی و یا با وب فلو. اینه نظرم در مورد ابزارهای دیگه. و اونجایی که من گفتم دام میکنه، اینجا میتونیم استایل گاید داشته باشیم توی وب فلو. ساده شو بگم، استایل گاید داشته باشیم. ما CSS استایل گاید میسازیم، یعنی یه استایل گایدی میسازیم. هستن سیستمایی مثل کلاینت فرست هست که داکیومنتیشن، آره فین سویت که داداشم فین سویت داره یه تنه کمک میکنه وب فلو رو. اونجا مثلا میتونی، البته اینم بر اساس فین سویت چیزه، بر اساس فین سویت کلاینت فرست ساخته شده، میشه دید از مین رپر و استراکچری که هست. به همون اینا یه فریم ورکی هست کمک میکنه که این سیستم ها رو پیاده سازی کنی. الان برو تو فایلز درافت تو پاک کردی؟ برو تو هم فایلز، اون عکس فایلز داره زیر لیرز. نه تو اون نویگیشن خود وب فلو سمت چپ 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 اون زیر دکمه لیرز عکس فایلز داره، پیجاتون نشون میده. منظورت asset هاست؟ برو بالا، نه برو پیجز رو بزن. پیجز آره درافت استایل گاید. میخوای استایل گاید رو ببینیم؟ اوکی میتونیم دبل کلیکش کنم. می‌خواستم این فین سویت کلاینت فرستش اگه بازش بکنی پیج دبل کلیک کن. آره پیج. خب تو پاکش کردی کامل؟ نه پاکش نه اینا داری استایلات داری. آره استایلامو اینجا دارم، سایزا رو دارم، پدینگ ها رو دارم، مثلا چیزایی که از تاپ داون دیگه. چیزی که میخوام بگم اینه که مثلا توی فریمر، توی ادیتور ایکس مثلا نمیتونم بگم بادیم این باشه مثلا، بعد all links، بعد all h1s، تگای HTML رو تارگت کنم، اونا رو استایل کنم، بعدش کلاس ها، بعدش کامبو بزنم، بعدش
چه میدونم گلوبال کلاس داریم توی مثلا وبفلو، من میتونم 10 تا گلوبال کلاس بسازم روی همدیگه استکشون کنم. چجوری به کار میاد؟ مثلا اینجا من برای انیمیشن ها، برای اینی که این بخش رو هم توی دسکتاپ داشته باشم و هم توی موبایل، من یه سریا رو خاموش کردم، یه سریا رو دیسپلی نان کردم، خب، و یه گلوبال کلاس های اضافه کردم که انیمیشن ها رو روی اون گلوبال کلاس ها میدم که روی هر دو تا ویو کار میکنه. یعنی ما با قوانین CSS و قوانین HTML داریم میریم جلو، ولی توی یک محیط نوکود و بدون اون دردسرهای هاستینگ و نمیدونم پروژه رو بیاری بالا و اینها. و مثلا یا یه چیز دیگه ای که وقتی میرسیم به بحث مثلا اپتیمایز کردن، تمام عکسایی که روی وبسایت هستن وب پی هستن فرمتشون، که بسیار بهینه تر، سریع تر میاد بالا. همچین چیزایی هستن. حالا خود وبفلو هم اتفاقا یه نکته جالبی که گفتی، حالا دوباره همین که آدم میاد یاد قدیمش میفته و الان جدید رو نگاه میکنه. قدیم باید خودت میرفتی اکثر رو ریسایز میکردی، یه تولی مثل تاینی ایمیج یا مثلا یه فایل کامپرسور استفاده میکردی اکثر کم بکنه. الان اینجا حداقل وبفلو تمام این، ببین نکتهش اصلا همینه، تمام این ورک فلو رو آورده توی خودش. یعنی واسه همین من یکی از آرگومنت ها اینه که برای اینکه تو بتونی، من خیلی سر پادکست ملت مسیج میزنن میگن آقا من آیدیا ندارم. من اصلا اینجوریام که آقا مشکل، اصلا اگه مشکل آیدیا داری یعنی استارتاپ نباید بزنی. It's not the time. تو که نمیتونی بشین به آیدیا فکر کنی. تو اومدی به عنوان یه وب دیولپر گفتی آقا من سالا دارم سایت می‌سازم، مثلا کسی که وب فلو رو ساخته، اینجوری که آقا چقدر این، چرا من باید ایمیج اپتیمایز، من باید بزنم ایمیج اپتیمایز بشه دیگه. یا اون پایپلاینی که خود بچه‌ها با گیت درست می‌کردن که خودش این کارا رو می‌کرده رو ورده اینجا اتومات کرده. مثلا همین اپلیکیشنی که من تو الان داریم باش پادکست اپ می‌کنیم اومده نگاه کرده ترادیشنالی چجوری پادکست اپ 2 نفر باید ویدیوهاشو میدادن به هم، آدیو رو باید میدادن، اومده همون پروسس رو اومده استریملاین کرده. و این کاریه که الان باید کرد. به نظر من الان 80-90% نوکود تولا استریملاین کردن پروسس های قدیمه. همون حرفی که پیکسار زد، کاری که قبلا با 10 نفر باید می‌کردی الان با 1 نفر می‌تونی بکنی. دقیقاً. مثلا مسئله‌ای که خیلی پیش میاد اینه که شرکت‌های بزرگی هستن که آدمای تکی دارن که وبسایت رو از لحاظ تکنولوژی بتونن بهتر از وبفلو بیارن بالا، ولی مسئله اینه که آیا وبفلو به اندازه کافی تکنولوژی بیسش کافی هست که اون بیشتر از آر است. خب برای مارکتینگ سایت که میگیم اون دیگه پرفکته دیگه، واقعا پرفکته. تو مارکتینگ سایت باشه، ایجنسی وبسایت باشه، پورتفولیو باشه، اینجور چیزها واقعا انتخابی غیر از وبفلو برام منطقی نیست. خب بعد مسئله اینه که برای شرکت‌های بزرگ کیبورد شورتکاتاش تو مخه ها نداره، مثلا اون لیرز رایت کلیک نداره مثلا، یا مثلا موف یکم اسلو شده. حالا مطمئنم حتما دارن یه کاری میکنن، مثلا یه ورژن عجیبی دارن ولی دیگه بدجور اسلو شده. یعنی من شده توی ورک فلو من چند 3-4 بار ریفرش کنم بخاطر اینکه فقط لیر رو نمیتونم سلکت کنم. ممکنه یه باگ های پیش بیاد. چیزی که هست در مورد شورتکات ها، مثلا الان ابزارهای بیشتری هستن که در مورد اینم یه کوتاه من یه چیزی میگم، هستن که میشن پلاگین برای وبفلو. اینجا پلاگین مارکت رسمی نداریم هنوز توی وبفلو، ولی یه ابزارهایی هستن، اینا بخشی از وبفلو نیستن، اینا کروم اکستنشنن که وصل میشن به وبفلو، میخونن دیگه کد رو و میفهمن و کار میکنن. مثلا میتونم من بریک پوینت ها رو تغییر بدم، میتونم کاستوم کد رو مثلا اینجا کار کنم، یا مثلا کامبو کلاس رو مرج کنم. فرض کن 10 تا کامبو کلاس زدی. نایس. پس فلو بیس این امکانات هم بهت میده، فقط به تمپلیت نمیده کاپی پیست کنی. آره خیلی مثلا واقعا کارهای خیلی زیادی میشه کرد. پس تو فلو بیس رو پیشنهاد میکنی بگی، چون من اکانت ریلومو گرفتم ولی من فلو بیس هم بگیرم چون گفتم نکنه اضافه کاری باشه. این فین سویته، این مال فین سویته. این مال فین سویته. آره این مال فین سویته و رایگانه و میشه مثلا 10 تا کامبو کلاس رو با هم مرج کرد و مرجم که کردی میتونی بگی با همه اینستنس‌ها ریپلیس کن یا فقط با این یکی ریپلیس کن. ولی باز جای وی اس کد رو نمیگیره به خدا. نه وی اس کد خب نه دیگه جای اونو نمیگیره. حالا چیزی که میخوام نشون بدم همینه، ما با وبفلو میتونیم بسازیم، حالا وی اس کد هم میتونیم روش اضافه کنیم، میتونیم با وی اس کد کاستوم کد هر چقدر که دلت میخواد اضافه کنم. میدونم یه محدودیت هایی هست یه جاهایی، ولی خب بسته به یوز کیس. برای 99% کارهایی که مثلا من میکنم لازم نیست همچین چیزی. ورک فلو تو با ما شیر میکنی؟ 100% ورک فلو ما اصلا میخوام ببینم چه تولایی استفاده میکنی تو آره چی کروم اکستنشن ها چیه. یعنی این اکسایتینگ پارت من همیشه اینه که من برم ببینم حتما
حتما چک. الان فقط اینو بگم اینه که وقتی وبسایت شیپ شد دادیم دست مشتری، مسئله اینه که مینتین کردنش، چون وبسایت ساختش یه مسئله است، مینتین کردنش یه ساخت دیگه است، اینی که منیجش کنی. ما آپدیت پلاگین نداریم، کراش کردن نداریم، نمیدونم مینتیننس نداریم، تمام همه اینا رو نداریم. استریت فورورد میزنی پابلش، تموم شد رفت. مشتری میخواد بیاد ادیت کنه، کانتنت اضافه کنه، تمام اینها ما CMS داریم، میتونه پست جدید اضافه کنه، تیم میت جدید اضافه کنه، عکس‌ها رو سویچ کنه و همه چی هم به ساده بودن یک کلیک. یعنی میاد رسما literally میاد رسما اینجا قشنگ کلیک میکنه و شروع میکنه به تایپ کردن و عوض میکنه، بعد میزنه پابلش، همین تموم شد رفت. این ادیتور وب فلوست، یعنی این چیزی که توی این ویدیو هم میبینید اینه که واقعا خیلی ساده شده و این یه سیلینگ پوینت خیلی بزرگه برای مشتریای من که اونایی که نمیدونن وب فلو چیه، که هرچند این روزا تقریبا همه وایت لیبلش هم میتونی بکنی اصلا یارو نفهمه وب فلوه. میتونی کامل لوگوی خودتو بذاری، اینا انگار دارن توی ادیتور، مثلا سهیل ادیتور کاوارزا ادیتور دارن مثلا این کارو میکنن، ولی من وایت لیبل میکنم یه جورایی. وب فلو یه جورایی یه کالتم شده مثل اپل. خب با افتخار میگی من وب فلو میزنم، یه چیز شیکه، یه چیز خیلی لول بالاست، سطح بالاست. اینجوریه که من المنتور نیستم، من وب فلو ام. حالا من نمیگم المنتور بده به شخصه، جای خودش خیلی خوبه، ولی یه لاکچری داره. وب فلو اینوستمنت خیلی سنگینی روی وب فلو یونیورسیتیش کرده که تات لیدرشپ رو خیلی پروموت کرده و اصلا اون پسره که اون تو حرف میزنه بازیگره، میدونی، خیلی و خیلی هم فانه. یعنی پسره واقعا دیدن توتوریالای پسره فانه و به نظر من وب فلو روی اینوستمنت یونیورسیتیش ترکونده، چون خیلی هم یواشه. یعنی مثلا کامپوننتس رو هنوز مثل آدم لانچ نکرده، هنوز باید بری کلون کنی که مثلا ریلوم اومد و فلو بیس اومد و خیلی جا داره هنوز. یعنی خیلی از اسکرچ هنوز، در صورتی که تو با وب فلو 1000 تا تیم خوشگل اگه باشه من بتونم سریع ولی هنوز نیست، یا کلون کردن همه ارور میخوری. الان چیزی که جا هست برای این یه قطاریه که تازه داره راه میفته. هنوزم اول راهیم، هنوزم کلی بتا پروگرام هست، کلی چیزای بتا هست اینجا. خب دو دسته از آدما میتونن این قطار رو الان سوار بشن و به درآمد برسن، به هرچی اگه علاقه داشت، چون علاقه هم بخشی از کار مهمه، فقط درآمد نیست. اونایی که چه فرانت اند کار هستن چه دیزاینر هستن بیان وب فلو رو یاد بگیرن و با ابزار کار کنن. و دسته دوم اون فرانت اند نینجا جاوا اسکریپت دیولپرای هست که اصلا میگن نو کد، نه this is shit. نه، من بهش میگم این یه اپورتیونیتیه. اگه نو کد بده، ببینید به عنوان کسی که جاوا اسکریپت خداست، بلده، مثلا نینجاست، بیاد مثلا وب فلو رو ببینه مشکلاتش چیان، یوزراش کجا مشکل دارن، براش پلاگین بسازه. میشه ترایب. میدونی به خاطر چی؟ به خاطر اینکه من خودم قدیم که این فایلای جی اس رو ورم داشتی دل رو داشتم ریختی بیرون، یه قسمتایی داشتم پارامترز که میتونی اون پارامترها رو بالا پایین بکنی اینو. تو عملا به جای که اون پارامتر رو بیای مثلا بزنی 1 میلی سکند، اومدی اینترفیس دقیقاً میلی سکند انتخاب کردن رو دادی بهش، یا دقیقاً یعنی به جای تکست بیس فقط داری بهش اون یو آی ددیکیتد اونو میدی. یعنی تو اگه قرار فقط تو میلی سکند بازی کنی، چون اونجا کلا اشتباه می‌کردی دیگه، حالا من 1 ام اس بزنم، 10 ام اس بزنم، یه سکند بزنم، و الان تو وب فلو دیگه این اشتباه رو نمیتونی بکنی به خاطر اینکه اون سایت بار اینترفیس مربوط به چنج کردن اون ولیو رو به تو گذاشته. دقیقاً اون اینترفیس هست که فقط عوض شده و این راه رو آسون میکنه برای آدمای جدیدی که جوین بشن، ایده های جدیدی که بیاد توی کار. و حرفم هم این بود که اگه کسی میخواد خود ابزار رو یاد بگیره، میتونه ابزار رو یاد بگیره، مثلا از آسمون داره مشتری میباره. واقعا من خودم این برام گفتنش سخته، یعنی غیر قابل باوره. اگه به 2 سال قبل خودم فکر میکنم، من 2 سال قبل مثلا چقدر سخت بود مشتری پیدا کردن برام، که بگم امروز من میگم من به صورت در هفته
آره من در هفته حداقل 3 مشتری رو رد میکنم، حداقل یعنی مینیمم. اگر روزی یه مشتری رو رد نکنم هفته‌ای 3 رو رد میکنم. یعنی بهشون میگم sorry I can't do it. تنهام نیستم، یه تیمی دارم، میتونیم هندل کنیم پروژه های زیادی رو، ولی خب فعلا نتونستم خیلی بزرگ سکیل کنم هر پروژه‌ای رو بگیرم. ولی حرفم اینه که واقعا مشتری زیاد. از یه طرف دیگه هم اگه بخواید پلاگین بزنید براش، باز شورت کامینگ داره و میشه براش پلاگین زد و مارکت پلیس هایی هستن که درآمد دارن. من میتونم بشینم برات از سوت وب فلو صحبت کنم. بعد من قسمت ویش لیست وب فلو هم زیاد دیدم. میخوای یه مثال برات بزنم از حالا کاری که تو ترایب داریم میکنیم؟ خیلی ساده بگم. وب فلو تو اگه نگاه بکنی، یعنی وب فلو من دنبال اینم که بشه مشتری ما. ببین تو فوتر وب فلو رو بیار، ببین این فوتر رو ببین، اون مثلا همون لرن اند گت هلپ، اون پایین ویش لیست داره، ساپورت داره، استاتس داره، فروم داره، ای بوکس داره، بلاگ داره، لسن داره. تمام اینا رو وب فلو اگه روش کلیک بکنی، مثلا ویش لیستش از پروداکت بورد داره استفاده، از آها داره استفاده میکنه، از پروداکت بورد آها داره استفاده میکنه، فرومش دیسکورسه، نمیدونم بلاگش مثلا وردپرسه. و برای اینکه اون فوتر رو بسازی و این چیزایی که کانسیومر فیسینگ رو به کلاینتات بدی، پروبابلی تو باید از تول های مختلف استفاده بکنی. کاری که ما تو ترایب داریم میکنیم اینه که ما روشی پیدا کردیم که تو همه اینا رو بتونی از یه تول استفاده کنی. یعنی به جای اینکه 4-5 تا تول استفاده بکنی، همه اینا رو با یه تول هم میتونی استفاده بکنی. متوجه شدم. خیلی این میتونه جذاب باشه، یعنی تمام این فانکشن ها رو بشه ساخت. دقیقاً اینا مثلا ویش لیست وب فلو یه سیستم، اینا سیستم‌های مختلف هستن، حتی کامنتش یا حتی لاگین تو حتی سینگل ساین آنش روشن نیست، یعنی باید اونجا جدا لاگین کنی. دقیقاً مثلا کریر پیجش من مطمئنم بیای مثلا اوپن رول ها رو ببینی یه چیز دیگه است. وب فلو داره البته سی ام اسش که مثلا برای بلاگ و اینا هم خودشون همه از سی ام اس خودشون استفاده میکنن، ولی اینطوریه که برای چیزایی واقعا آره خیلی خوبه چیزی که تو میگی، مثلا برای کامیونیتی ساید، چیزایی که کامیونیتی دریونه بیان از سیستم مثلا مثلا ترایب استفاده کنن، به جای همین الان هم ثرد پارتی دیگه، به جای اونا بیان همه رو بذارن توی یه دونه که خلاصه تر بشه، ساده تر هم. خیلی این باحال میشه. به نظرم آینده جالبی رو دارن اینها و حداقل برای من خیلی کمک کرد که من بتونم روی پای خودم وایسم. این مثلا پرسونلی بخوام بهش نگاه کنم، وب فلو واقعا میگم، البته اینو از خود داخل وب فلو هم به من گفتن که ویدیوی منو شیر کرده بودن و گفته بودن خب این میشن استیتمنت ما هست. کسی که مثلا من دانشگاه رو تموم نکرده بودم، اجازه کار نداشتم، میگم اوکی I'm going to start a business، من بیزنس خودم رو میخوام راه بندازم، با چی کار کنم؟ خب وب فلو رو ور میدارم، نسبتا سریع یادش میگیرم، براش مشتری زیاده، کار باهاش نسبتا بی درد سرتره و به اونجایی میرسه که مثلا من هنوزم برای خودم به شخص جالبه که منی که دارم اجاره خونم رو میدم، بیل هامو میدم، تمام هزینه هامو میدم، همش از کار با وب فلو میاد. این چیز جالبه به نظرم، چیزی که چند سال قبل مثلا ممکن نبود ولی یه ابزار مثلا تونسته ممکن کنه. هرچند الان خودشو خوب جا انداخته، یعنی اینی که تو خیلی خوب وب فلو دیولپر خودش یه تایتل جدیدی شده. دقیقاً وب فلو دیولپر، وب فلو دیزاینر، نمیدونم اینتراکتیو دیزاین، همه مثلا با وب فلو. و اونجایی هم که تو گفتی مثلا وب فلو اکسپرت، خب وب فلو اکسپرت همونجوری که احتمالا میدونی خودت، یه اکسپرت وب فلو اکسپرت یه لیستینگه. ما یه لیست داریم از اکسپرت هایی که هستن و مثلا مشتریا، من خیلی از مشتریا اینجا برام می نویسن، میان اینجا منو پیدا میکنن و اینجا برام می نویسن. و وب فلو اکسپرت شدن مثلا پولی نمیخواد، بلکه اینه که وب فلو رو یاد بگیری، سابمیت کنی، قبولت کنن، اینا یه امتحان و اینایی هم داره. ولی منظورم اینه که یه کامیونیتی خیلی قوی دارن دورش میسازن و ساختن و اینجا من شاید امروزه بگم 40% مشتریای جدیدی که میان از اینجا به من پیام میدن
یا تو لینکدین پیام میدن، ولی اینا به هم وصله دیگه. یعنی من اونجا پیدا میکنن یا اینجا پیدا میکنن و اون مثلا میان کارا رو میبینن و اینجا سابمیت میکنن پروژهشونو. این خیلی میتونه کمک کنه به کسایی که مثلا بخوان یه ابزار رو یاد بگیرن برای وب دیولپمنت، یا دیزاینایی که میکنن رو بتونن دیولپ کنن، مشتری خارجی بگیرن. به نظرم سخت نیست. یعنی سخت‌ترین کار به نظر من اینه که زبان بلد باشن. یعنی اگه شما انگلیسی بلد باشید یا یه زبان کشور دیگه، حالا انگلیسی چه بهتر، نسبتاً راحت پیدا کردن مشتری. اگه ابزار رو بلد باشی، زبان رو بلد باشی، اینی که پیمنت چجوریه داخل ایران و اینا همه حل میشه. سیستم‌های زیادی هست که اینا رو حل میکنه که پولتو از مثلا خارج از ایران بیاری ایران. سیستم‌های مختلفی هست. اصلا فکر میکنم من و تو دوباره باید یه پادکست دیگه ای ضبط بکنیم که کاملا تکنیکاله و از همون اول شروع بکنیم، جامپین بکنیم رو تولا و رو اکستنشن ها و رو ورک فلو ها و شاید اصلا شروع کنیم یه وبسایت با هم آوردن بالا که فقط نشون بدیم که چقدر سریع میشه این کارو کرد و بعد رو حسابش بشیم راجع به ایرتیبل صحبت کنیم، راجع به نوشن صحبت کنیم، راجع به زپیر صحبت بکنیم، راجع به همین تولا صحبت، راجع به مثلا پروسه‌ای که ما لوم ریکورد میکنیم برای هم دیگه ویدیو میفرستیم، رو فیگما چجوری کامنت میدن، تمام این پلاگین های جدید فیگما که حتی میتونی وایس و ممو و آدیو اینا میتونی برای بغل دیزاینات بذاری. خیلی کارهای عجیب غریب میشه کرد و اگر آدما همینا رو بفهمن، اولا که این ربطی وبسایت ساختن نداره، میدونی، یعنی یه مقداری کلا تو اصلا پروسه پلان کردن، میتینگ ران کردن، برین استورم کردن، تو با میرو فیگ جم و اینا چجوری اصلا میتونی یه گروه بیاری کنار هم و راجع به یه موضوع صحبت کردن و تمام این اسکرین شیرینگ هایی که میتونیم بکنیم و اینا به نظر من خیلی یعنی اصلا راستش رو بخوام بذات بگم، من اصلا این پادکست رو وقتی شروع کردم خیلی تو ذهنم می نبود که بشینم با آدما حرف بزنم، بیشتر تو این ذهنم بود که داریم میرسیم البته بهش، یعنی یه مقداری اولش خب با آدما داریم آشنا میشیم، با آدما صحبت میکنیم، ولی از الان به بعد واقعا خیلی ترجیح میده که واقعا آسینا رو بزنیم بالا و بریم قشنگ تولا رو نگاه کنیم. چون من خودم ببین قدیم ما حالا با کتاب خوندن لزوما به اون شکل پرکتیکالی یاد نگرفتی، با دایسک کردن و به اصطلاح دل و روده کدای بقیه رو ریختن بیرون و ریورس انجینیر کردن و اینا ما یاد گرفتیم همه چی رو دیگه، میدونی. و من الان دوست دارم همون کارو بکنم، یعنی دوست دارم حتی برم مثلا اون سورس کد وبسایت تو ببینم چجوری انیمیتش کردی، بک اندش رو نگاه کنم، ویو سورسش رو نگاه بکنیم و ببینیم چی کارا آدما کرده و بعد ببینیم این مثلا من خودم تیم سیلز خودمون نگاه میکنم با چه تولایی دارن مثلا فورکست میکنن، از چارت موگل دارن استفاده میکنن، از سیلزفورس دارن استفاده میکنن، تولایی که شاید تو لزوما تو ایران هم آخه به دستت نمیخوره ملامت، چون همه تولا اصلا باید توی دنیای دیگه باشید از این تولا استفاده کنید. دقیقاً تو ایران باید از چه گردو و از فندق و از ریحون و از این چیزا استفاده کنید. ولی کلا دوست دارم که یه پادکست بذارم، چون میترسم دیگه الان از 2 ساعت به بالا دیگه از فاصله جمع خارج شه و خیلی‌ها آلردی با مایندست این که شاید ما تو ماشینیم دارن گوش میکنن، ولی یه پادکست رو میذاریم که احتمالاً شاید ورژن آدیوش خیلی میکسنس نکنه، ولی با هم راجع به این صحبت بکنیم. نظرتون دوستان فقط به عنوان تیکه پایانی، حالا نه لزوما پایانی، ولی فریمر رو چجوری میبینیم؟ چون من فریمر رو بذارم بگم، من خیلی فریمر رو دوست داشتم، فریمر اکس. من میشن اینی که اومدن برای ریاکت کامپوننتس یه ویژوال ادیتور درست کردن و اومدن سعی کردن فیگما و کد رو با هم دوست بکنن و همینطوری که داری اونجا این کارو انجام میدی. بذار من اینو بزنم تو چارت، یه دفعه الکی خاموش نشیم. ولی به آرگومنت هم بگم که بهش فکر بکنیم. من اونو خیلی دوست داشتم. ولی منتهای مراتب فکر میکنم نتونستن، یعنی براش پروداکت مارکت فیت پیدا نکردن، اون دسته‌ای که هم بخواد این کارو بکنه هم بخواد اون کارو بکنه و بعد شدن یواش یواش شبیه یه اپلیکیشن دیزاین تول، بعد دوباره پیوت کردن، الان اومدن تو دنیای وب دیزاین و کارشون هم به نظر من خیلی تر و تمیزه. یعنی به قول تو وبو تونستن تا حد زیادی دام داون بکنن ولی استیل بک آفیس رو دارن. بهش فکر کنم، من اینو بزنم تو شارت. 100%. اوکی. خب فریمر به نظر من میتونه جدیترین رقیب وبفلو باشه. چیزی که وبفلو خیلی توش قویه، کامیونیتی ساخته و برند خوب.
برندش خیلی قویه، ولی فریمر اینجوری نیست که برندش بد باشه، اتفاقا برند فریمر هم خیلی قویه. به نظرم اینجا اون اداپشنه که مهمه، که بیاد مثلا منو راضی کنه بیام با فریمر سایت رو بسازم برای مشتریم. چون مشتریای من الان اینم میره بحث مشتری و کانکشن و اینا، ولی یه جاهایی هست که مثلا مشتری میاد به حرف من گوش میده که من بهش چی میگم، میگه خب تو متخصصی دقیقاً و میخوام ببینم که تو به من چی پیشنهاد میدی. اونجاست که فریمر باید من بیشتر واقعیتش باید باش کار کنم تا ببینم کار کردم. ولی حرفی که داری میزنی به نظر من بیزنس لسن خیلی قویه، به خاطر اینکه من فریمر رو از نزدیک، فریمر رو به نظر من خیلی بچهای تکنیکالی قویه، میدونی، و از اون جزء چیز مثلا مثالش بر من چی همشه، تو مثلا میتونی بری یه طول خیلی عجیب غریب خفن بسازی، هیچکی نخرتش، با اینکه طولت خیلی خفنه، تیمت هم خیلی حرفه‌ای، هم درست کار کردن، ولی مثلا بری کبریت درست کنی میلیون دلار ساری بفروشی، میدونی، و این نشون میده که لزوماً کامپلکسیتی کار و خفنیت کار برای تو پروداکت مارکت فیت نمیاره. همین حرفی که تو داری میزنی، شاید مثلا پارتنران که دارن وب فلو رو معرفی میکنن، نه اینکه یه نفر میره وب فلو رو سرچ میکنه پیدا میکنه. دقیقاً هست یه ابزار اینجوری، اسمش نوک زبونم یادم رفته، ببین چقدر این ابزاره مثلا یه جورایی در حقش ظلمه، ولی خب حقش هم هست همزمان، که من حتی اسمش رو یادم رفته. اینی که یه ابزار خیلی شبیه وب فلو، ولی میتونی CMS رو وصل کنی به وردپرس، میتونی انیمیشن هاش بر اساس گرین ساک انیمیشنه، یعنی تکستکش خیلی قویه، میتونی CSS لایبرری های مختلفی که هستن رو توش ایمپورت کنی. مثلا تئوری مثلا میگی وای این چقدر خوبه، ولی این انقدر ادوانسه که یه دیزاینر رو نمیاره سمت خودش، ولی انقدرم خوب نیست که یکی که مثل نینجا داره کد مینویسه رو بکشه سمت خودش. میگه خب من دارم مینویسم، همین ورک فلوی که دارم اوکی، چرا برم یه نصف نو کد کار کنم. ولی وب فلو اینجا رو هیت کرده که دیزاینرش، محیط دیزاینرش، جایی که اینترفیسش کلیک میکنی کدو میسازی، اونو خیلی سویت سپاتشه، یعنی بیش از حد ساده نکرده. به نظرم فریمر یه جاهایی رو بیش از حد ساده کرده، بیش از حد دام کرده. و فلو اومده مثلا گرید رو گفته گرید، نگفته یه چیز دیگه. مثلا دیسپلی سیتینگز رو گفته دیسپلی سیتینگز، دیسپلی نان رو میگه دیسپلی نان. نیومده کلمات جدید اختراع کنه. سمت CMS میریم ابسترکتش کرده. مثلا CMS وب فلو ابسترکت که میگم ساده تر شده است که بشه فهمید و استفادهش کرد، ولی انقدر ساده نیست که نشه دیزاین کاستوم زد. به نظرم اونجاست که اون سویت سپات رو گرفتن. ولی بخش دیگهش به نظرم خیلی خوب مارکت و برندینگ میکنن. واقعا برندینگشون یه حس افتخاری بهت میده که وب فلو دیولپر باشی، یه اینکلوسیویتی هم بهت میدن، یه همزمان یه اکسکلوسیویتی هم داره که مثلا ما با بقیه فرق داریم، ولی اینکلوسیو که تو بخشی از اون کامیونیتی هستی و کامیونیتی که دورش ساختن خب بسیار، یعنی گرمترین و اینجاش به نظرم خیلی جالبه، گرمترین و پر عشقترین کامیونیتی هست که من توش دیدم. من به مدت 2.5 سال که توی فلاکس کار میکنم. من وب فلو رو با کورس های رانسگال و فلاکس آکادمی یاد گرفتم که یه مدرسه آنلاین وب فلوست و وب دیزاین. من با اون یاد گرفتم و اوایل امسال من شروع کردم دوره بعدی رو من باهاش ساختم، من دیزاین کردم و ویدیو هم رکورد کردم باهاش وب فلو رو. یعنی بعد از 2 سال اومدم باهاش تدریس کردم با معلمم. خب تمام اون مدتی که من اونجا بودم اگه توصیفش کنم بهش میگم من دیتاکس شدم و من سمزدایی شدم. آره سمزدایی شدم. از چی؟ از اونی که من فکر میکردم رقیب دشمنته خب، و یا حریف داری، و یا اینی که مارکت تو رو قورت میده. توی کامیونیتی وب فلو اینجوری نیست، بلکه مثلا همون مدرسه من پول دادم، من 700 یورو پول دوره وب فلو دادم که پول کمی نیست اصلا خب برای یه دوره، ولی توی با کامیونیتی آشنا شدم که خیلی اینکلوسیو بود، خیلی مثلا جذب میکرد منو. بعد کامیونیتی بزرگتر وب فلو هم همینطور
همه به هم دیگه کلونبل میدن، کمک میکنن همدیگه رو، توی توییتر به هم دیگه سولوشن میدن، توی اسلک همینطور، توی دیسکورد همینطور. اصلا یوتیوب ویدیو وبفلو انقدر تعداد مثلا برای کاستوم سولوشن های خاص انقدر زیاده که نگو. چرا؟ با وجود اینکه خود ابزار از لحاظ درصد زیادی رو نداره ولی کامیونیتی به شدت اکتیوی داره. دلیلش هم اینه که خود وبفلو این رو مثلا سعی میکنه نمونه‌ای باشه برای کامیونیتیش و کامیونیتی هم نگاه میکنه وبفلو یونیورسیتی چقدر خوبه، خب بیام منم برای فلان مشکلی که داشتم سولوشنش رو بدم، ویدیوش هم بدم. پلاگین های فین سویت، من پلاگین رو خریدم، نسخه پرو رو. خب نسخه پرو رو خریدم 350 یورو. روزی که من خریدم و بقیه هم خریدم، فکر کنم بیشتر از 100 تا فروختن، هیچ کس نمیدونست قرار پلاگین چی باشه. فقط گفتم ما میخوام یه نسخه پرو داشته باشیم، نمیدونیم چی میدیم توی پروش ولی میتونید ساپورت کنید. همه پول دادن، پول آب نیاورده پول رو مثلا بدیم، ولی انقدر میدونیم این کامیونیتی قابل اعتماده که میبینیم همدیگر رو کمک میکنن که و این کمک میکنه به این رشد. مثلا کامیونیتی ویکس نداریم، کامیونیتی سکوئرسپیس نداریم، کامیونیتی فریمر به اون صورت نداریم. المنتور مثلا کامیونیتی خوبی داره باز، ولی خب ابزارش بیسش اون نیست که به درد من بخوره. و من واقعا دیتاکس شدم، سمزدایی شدم توی اون مدت و خیلی دوست دارم اینو توی به دنیای ایرانم معرفی کنم و کاری هم هست که من توی 6 ماه گذشته با مدرسه دیزاین ویچ انجام دادم و اولین دوره وبفلو فارسی رو ما لانچ کردیم. نمیدونم خبر داشته باشی یا نه. من بعد از اینکه دوره انگلیسیش رو ساختم گفتم اوکی پاز میکنم همه چیو، کارهای انگلیسی رو میخوام فوکوس کنم روی ساختن یه دوره فارسی. چرا؟ چون به نظرم کار نشده و پتانسیل این رو داره که مثلا کار بشه، استفاده بشه، ابزاره واقعا همه استفاده کنن، چه برای داخل ایران که میدونم استفاده نشده ولی پتانسیلش هست، چه برای فریلنس کار کردن. و اونجاست که واقعا دوست دارم این کامیونیتی که هست مثلا وبفلو توی خارج از ایران داره توی ایران هم ببینم. یعنی اگه کسی هست که اینو میشنوه و مثلا میخواد وبفلو رو یاد بگیره، پیشنهاد میکنم کامیونیتی رو ببینه چقدر گرمه، چقدر پر از عشق و کمک و بدون محیط تاکسیکه و این رو مثلا توی مثلا دنیای فارسی هم مثلا داشته باشیم. واقعا دمت هم گرم. واقعا هم خیلی کار باحالی میکنی. امیدوارم شاید اصلا بتونیم با هم یه کاری رو بکنیم. ببین پس یه کاری که لطفا از الان قولش رو به من بده، به همین زود شاید حتی اپیزود بعدی بیا یه دونه ورژن دیگه پادکست با هم دیگه ضبط بکنیم که بیشتر جامپینگ میکنیم رو خود کار رو میخوایم دراریم، یه کار شکیلی. اصلا من عاشق این ایدت شدم که گفتی بیا یه وبسایت مثلا میگیم شاید یه چیز عجیب به نظر برسه ولی یه چیزی میذاریم، 4 تا تکست و 2 تا عکس اضافه میکنیم که همه ببینید، بعد ورک فلو رو نشون میدم، قپ قضیه بیفته که چقدر راحته، حداقل استارت کردنش چقدر راحته و واقعا میتونید مثلا یادش بگیرید حتی اگه زیاد تکی نیستن. مثلا که الان تو ایران به نظر من الان فقط حالا اصلا حوصله آرگومنت ها این که شما بچه‌ها رو دارین از یه کاری میکنین که از به خود، یعنی الان بهترین کاری که پروژه خارجی بگیری دلاری درآمد داشته باشه. الان این کلا دیگه 20 روز وقت بذاری پشتش میتونی بیزنس بگیری، مردم نمیذارن پشتش واقعا وقت بذار. حالا من توی دوره مثلا بهشون میگم 3 ماه، خب ولی من با چی مقایسه میکنم؟ من میگم 3 ماه، میگم کیفیت کار تاپ. خب کیفیتت خوب میشه توی 3 ماه. توی 3 ماه میتونی نتورک بسازی، توی 3 ماه میتونی سایت اپل، خب یه پیج از سایت اپل وردار، هر کدومو که دوست داری توی وبفلو بسازش، بفرست برای مشتریایی که ممکنه مشتری باشن، در مورد اون بیشتر حرف میزنیم ولی ببین چه جوری عاشقت میشن. میگی اینا توی وبفلو ساختم، خب معلومه طرف میخواد. چقدر ساده است. این وایس تو چطوری جنریت بکنی، اکانتاتو چجوری به هم وصل بکنی، چجوری مارکتینگ بکنی، چجوری سوشال میدیا تو ران بکنی، چجوری مشتری بگیری، همه اینا خیلی راحته. همه داره میشه آدم کاور بکنه. دنیای جذابی است. خیلی زیاد آدم اکسایتد میشه اصلا ازش. فاتح دمت خیلی گرم، خیلی حال کردی. مرسی سایجان. تاپیکی هست که خیلی مورد علاقه منم هست، به خاطر اینکه هم دیزاینری، هم تکنیکالی، هم خلاصه A to Z.
و خیلی هم استفاده کردیم. خیلی خداحافظی جدی اونجوری ازت نمی‌کنم، به خاطر اینکه قراره یه اپیزود دیگه هم با هم ضبط بکنیم. حتما. منم خیلی خوشحال شدم و مرسی از همه که تا الان تونستن تحمل کنن صدامو و گوش بدن. چه داستان و چه بخش تکنیکال ماجرا. و بگم که اگه میخواید کسی منو پیدا کنه با کابارزا پیدا میکنید، هر جایی که باشه، هر سوالی هم باشه من تا جایی که میتونم جواب میکنم زیر ویدیو. ممنون. و اونایی هم که تا اینجا گوش دادن واقعا کامنت بذارن اگه ما بفهمیم گوش دادیم. من نمیدونم، به قید قرم نره، هر کی واقعا مسیج بنویسه اونجا من گوش دادم، من نمیدونم، من یه ماچی میفرستم براش، یه کامنت قلب میدم منم حتما. آره. دمت گرم، خیلی حال کردیم. پس تا برنامه دیگر، خدا نگهدار. مرسی، فعلا بچه‌ها. دمت گرم.